سه در این کار را یاوریم سخنهای بهتر به جا یاوریم چو این را گردد خرد را درست بگویم که در من چه باید جوست چهارم چو گرسی وز آمد به در کله بر سر و تنگ بسته کمر سپهدار ترکان برا پیش خاند زکار سیاوش فراوان براند بدو گفت چه یادگار پشنگ چه دارم بگیتی جز از تو بچنگ همه رازها بر تو باید گشاد به جرفی ببین تا چه آیت یاد از آن خواب بد چون دلم شد غمی به مغزن در آورد لختی کمی نبستم به جنگ سیاوش میان از او نیز ما را نیامد زیان چو او تخت پرماغ پدرود کرد خرد تار کرد و مرا پود کرد ز فرمان من یک زمان سر نتافت چو از من چنان نیکو بیها بیافت سپردم به دو کشور و گنج خیش نکردیم یاد از غم و رنج خیش به خون نیز پیوستگی ساختم دل از کین ایران بپرداختم به پیچیدم از جنگ و فرزند روی گرامی دو دیده سپردم به دوی پس از نیکوی ها و هر گونه رنج فدا کردن کشور و تاج و گنج گریدون که من بد سگالم بدوی زگیتی براید یکی گفت گوی بدو بر بهانه ندارم به بد گر از من بدو اندکی بد رسد زبان برگوشاگند بر من مهان درفشی شوم در میان جهان نباشد پسند جهان آفرین ننیز از بزرگان روی زمین زدد تیز دندان تر از شیر نیست که اندر دلش بیم شمشیر نیست اگر بچه ای از پدر درد مند کند مرغ زارش پناه از گزند سزد گر بداید بدو از پناه پسندد چنین داور هور ما ندانم جزان کش بخانم بدر و زیدر فرستمش نزد پدر اگر گاه جوید گرنگشتری از این بو مبر بکسرد داوری بدو گفت گرسی و شهریار مگیر این چنین کار پرمای خار از ایدر گرو سوی ایران شود بر ما پاک ویران شود هران گه که بیگانه شد خیش تو بدانست راز کم و بیش تو چو جویی دگر زود و بیگانگی کند رهنمونی به دیوانگی یکی دشمنی باشد اندوخته نمک را پراگنده برسوخته بدین داستان زد یکی رهنمون که بادی که از خانه آید برون ندانی تو بستن بر او رهگذار وگر بگذری و نگذرد روزگار سیابوش داند همه کار تو هم از کار تو هم ز گفتار تو نبینی تو زو جز همه درد و رنج پراگندن دوده و نام و گنج ندانی که پربردگار پلنگ نبیند ز پربرده جز درد و چنگ چو افراسیاب این سخن باز جوست همه گفته گرسی و آمد درست پشیمان شد از رای و کردار خیش همی کجر دانست بازار خیش چنین داد پاسخ که من زین سخن نه سر نیک بینم بلا را نبون بباشیم تا رای گردان سپهر چگونه گشاید بدین کار چهر به هر کار بهتر درنگ از شتاب دمان تا براید بلند آفتاب ببینم که رای جهاندار چیست رخ شمع چرخ روان سوی کیست و گر سوی درگاه خانم به بجویم سخن تا چه دارد به راز نگهبان او من بسم بیگمان همی بنگرم تا چه گردد زمان چو زو کجهی آشکارا شود که با چار دل بی مدارا شود، از آن پس نکوهش نباید بکس. مکافات بد جز بدی نیست بس. چنین گفت گرسی و زکین جوی، که ای شاه بینادل و راست گوی، سیابش بران آلت و فر و برز، بدان ایزدی شاخ و آن و گرز، بیاید به درگاه تو با سپاه شود بر تو بر تیره خورشید و ما سیاوش نان است کشتید شاه همیز آسمان بر کلا فرنگیس را هم ندانی تو باز تو گویی شدست از جهان بینیاز سپاهت به دو باز گردد همه تو باشی رمه گر نیاری دمه سپاهی که شاهی ببیند چونوی بدان بخشش و رای و آن ماه روی تو خانی که ایدر مرا بنده باش به خاری به مهر من آگنده باش ندیده است کس جفت با پیل شیر نه آتش دمان از و آب زیر اگر بچه شیر ناخرد شیر بپوشد کسی در میان حریر به گوهر شود باز چون شد سترگ نترسد ز آهنگ پیل بزرگ پس افراسیا بندران بسته شد غمی گشت و اندیشه پی بسته شد همی از شتابش به آمد درنگ که پیروز باشد خداوند سنگ ستوده نباشد سر باد سار بدین داستان زد یکی هوشیار که گر باد خیره به جستیز جای نماندی بر او بیشه و پر و پای سبکسار مردم نوالا بابد و گرچه به تن سر بالا بابد برفتند پیچان و لب پر سخن پر از کین دل از روزگار کهن بر شاه رفتی زمان تا زمان بدندیش گرسی و ز هر گونه رنگ اندر آمیختی دل شاه ترکان برانگیختی چنین تا برآمد آمد بر این روزگار پر از درد و کین شد دل شهریار سپه چنین دید یک روز رای که پردخت ماند زبیگان جای به از از این داستان برگشاد زکار سیاوش بسی کرد یاد ورا گفت زیدر به بایت شدن بر او فراوان نباید بودن بپرسی و گویی که از آن جشنگاه نخواهی همی کرد کس را نگاه به مهرت همی دل به جنبت زجای یکی با فرنگیس خی زیدر نیاز است ما را به دیدار تو بدان پرهنر جان بیدار تو بر این کوه ما نیز نخچیر هست ز جام زبرجد می و شیر هست گذاریم یک چند و باشیم شاد چو آیت از شهر آباد یاد به رامش بباش و به شادی خرام می و جام با من چرا شد حرام برا راست گر سیوز دام ساز دلی پرز کین و سری پرز راز چون از شهر سیاوش رسید زلشکر زبان آوری برگزید بدو گفت رو با سیاوش بگوی که ای پاک زاده که یه نام جوی به جان و سر شاه توران سپاه به فر رو بدهیم کابوس شاه که از بحر من بر نخیزی زگاه نه پیش مناوی پذیره به که تو زن فزونی به فرهنگ و بخت به فر و نژاد و به تاج و به تخت که هر باد را بست باید میان توهی کردن آن جایگاه کیان فرستاده نزد سیاوش رسید زمین را ببوسید کورا بدید چو پیغام گرسی و را بگفت سیاوش غمی گشت و اندر نهفت پراندیشه بنشست بیدار دیر همی گفت رازی را بزیر ندانم که گرسی و نیک خواه چه گفته است از من بدان بارگاه چو گرسی وز آمد بران شهر نو پذیر بیامد ز ایوان به کو بپرسیدش از راه و از کار شاه ز رسم سپاه و ز تخت و کلا پیام سپهدار توران بداد سیاوش ز پیغام او گشت شاه چنین داد پاسخ که با یاد اوی نگردانم از تیغ پولاد روی من اینک به رفتن کمر بستم انان با انان تو پی بستم سه روزن در این گلشن زرنگار بباشیم و از باده سازیم کار که گیتی سپنج است پر درد و رنج بدان را که با غم بود در سپنج چو بشنید گفت خردمند شاه بپیچید گرسی و کینه به دل گفتریدون که با من به راه سیاوش بیاید به نزدیک شاه بدین شیر مردی و چندین خرد کمان مرا زیر پی بسپرد سخن گفتن من شود بی فروغ شود پیش او چاوری من دروغ یکی چاره باید کنون ساختن دلش را به راه بدن داختن. زمانی همی بود و خاموش بماند دو چشمش به روی سیاوش بماند فرو ریخت از دیدگان آب زرد به آب دو دیده همی چاره کرد سیاوش و دید پر آب چهر به سان کسی کو بپیچد به مهر بدو گفت نرمی برادر چه بود؟ غمی هست کن را بشاید شنود؟ گر از شاه ترکان شد دژم به دیده در از درد نم. من اینک همی با تو آگم به راه کنم جنگ با شاه توران سپا. بدان تازه بهر چه آزاردت چرا که تر از خیشتن داردت. وگر دشمنی آمد استد پدید که تیمار و رنجش به باید کشید. من اینک به هر کار یار تو هم. چو جنگ آوری مای دار تو هم. وریدون که نزدیک افراسیاب تو را تیر گشته است بر آب. به گفتار مرد دروغ آزمای کسی برتر از تو گرفته است جای. بدو گفت گر سیوز نامدار مرا این سخن نیست با شهریار نه از دشمنی آمدستم برنج نه از چاره دورم به مردی و گنج ز گوهر مرا با دلندیش خواست که یاد آمدم زان سخنهای راست نخستین ز توری در آمد بدی که برخاست زو فره ایزدی شنیدی که با ایرج کم به آغاز کینه چف گند بن و از آن جایه تا به افراسیاب شدست است آتش ایران و توران چو آب به یک جای هرگز نیامیختند ز پند و خرد هر دو بگریختند سپهدار ترکان از آن بدتر است کنون گاو پیسه به چرمندر است ندانی تو خوی بدش بیگمان بمان تا بیاید بدی را زمان نخستین زعقری رسند سندازگیر که بر دست او کشته شد خیر خیر برادر بود از کال بد همز پشت چنان پرخرد بیگنه را بکشت از آن پس بسی نام بر شده شدستند بر دست او بر تباه. مرازین سخن ویژه اندوه توست که بیدار دل بادی و تندرست. تو تا آمدستی بدین بوم و بر کسی را نیامد به دست تو به سر. همه مردمی جستی و راستی جهانی به دانش بیا راستی. کنون خیره آهر من دلگسل ورا از تو کرده است آزرد دل. دلی دارد از تو پر از درد و کین ندانم چه خواهد جهان آفرین. تو دانی که من دوستار تو هم. به هر نیک و بد ویژه یار تو هم. نباید که فردا گمانی بری که من بودم آگاه زین داوری. سیابش به دو گفت من دیش زین که یار است با من جهان آفرین. سپه بد جزین کرد ما را امید که بر من شبا رد به روز سپید. گر آزار بودیش در دل ز من سرم بر نیف زنجمن زنج و من ندادی به من کشور و تاج و گاه بر بوم و فرزند و گنج و سپاه. کنون با تو آگم به درگاه او درخشان کنم تیرگون ماه او هر آنجا که روشن بود راستی فروغ دروغ آورد کاستی نمایم دلم را بر افراسیاب درخشان تر از بر سپه را افتاب تو دل را بجز شادمان مدار روان را به بد در گمان مدار کسی کودم اجده ها بسپرد ز رای جهان آفرین نگذرد. بدو گفت گرسی وزی مهربان تو او را بدان سان که دیدی مدان. و دیگر به جایی که گردان سپهر شود تند و چین اندر آرد به چهر خردمند دانا نداند فسون که از چنبر او سرارت برون بدین دانش و این دل هوشمند بدین سر به و رای بلند ندانی همی چار از مهر باز به باید که بخت بدایت فراز همی مرد را بند و تنبل فروخت به اورند چشم خرد را بدوخت نخستان که داماد کردد به دام به خیره شدی زان سخن شاد کام و دیگر که تسخیشتن دور کرد به روی بزرگان یکی سور کرد بدان تا تو گستاخ باشی بدوی فرو ماندن در جهان گفت و گوی تو را هم ز اغری و سرجمند فزون نیست خیشی و پیوند و بند میانش بخنجر به خنجر به دو نیم کرد. سپه را به کردار او بیم کرد. نهانش ببین آشکارا کنون. چنین دان و ایمن مشو و زو بخون. مرا هرچند در دل اندیشه بود خرد بود و از هر دری پیشه بود. همان آزمایش بود از روزگار. از این کینه بر تیز دل شهریار. همه پیش تو یک به یک راندم چو خورشید تابنده برخاندم به ایران پدر را بینداختی به توران همی شارستان ساختی چنین دل بدادی به گفتار او بگشتی همی گرد تیمار او درختی بودین بر نشانده به دست کجا بار او زهر و بیخش است همی گفت و مژگان پر از آب زرد پر افسون دل و لب پر از باد سرد سیابش نگه کرد خیره به دوی زدیده نهاده به رخ بر دو جوی چو یاد آمدش روزگار گزند که از او بکسلد مهر چرخ بلند نماند بر او روزگار به روز جوانی سرایتش کار. دلش گشت پر درد و رخسار زرد. پر از غم دل و لب پر از باد سرد. به دو گفت هرچون که می بنگرم به باد افره بد نان در خورم. ز گفتار و کردار بر پیش و پس ز من هیچ ناخوب نشنید کس. چو گستاخ شد دست با گنج او، بپیچد همانا تن از رنج او. اگر چه بداید همی بر سرم، هم از رای و فرمان او نگذرم. بیایم برش هم کنون بی سپاه، ببینم که از چیست آزار شاه. به دو گفت گرسی و این نام جوی، تو را آمدن پیش او نیست روی، به پا اندر آتش نشاید شدن، نبر موج در یابری من بودن، همی خیر بر بچه شتاب آوری، سر بخت خندان به خواب آوری. تو را من همانا بسم پای مرد، بر آتش یکی برزنم آب سرد، یکی پاسخ نامه باید نوشت پدیدار کردن همه خوب و زشت زکین گر ببینم سر او تهی درخشان شود روزگار بهی سواری فرستم به نزدیک تو درخشان کنم رای تاریک تو امید استم از کردگار جهان شناسنده آشکار و نهان که او باز گردد سوی راستی شود دور از او کجی و کاستی. وگر بین من در سرش هیچ تاب، هیونی فرستم همان در شتاب، تو زانسان که باید به زودی بساز، مکن کار برخیشتن بر دراز. برون ران از در به هر کشوری، به هر نامداری و هر مهتری. صد و بیست فرزنگ زیدر به چین، همان سیصد و سی به ایران زمین از این سو همه دوستار تو اند پرستنده و غمگسار تو اند و از آن سو پدر آرزومند توست جهان بنده خیش و پیوند توست به هر کس یکی نامی کن دراز و سیچیده باش و درنگی مساز سیاوش به گفتار او بگروید چنان جان بیدار او بغنوید. بدو گفت از آن درک که رانی سخن ز پیمان و رایت نگردم زبون. تو خواهشگری کن مرا زو بخواه همین راستی جوی و بنمای را. دبیر پژوهنده را پیش خواند سخنهای آگنده را برفشاند. نخست آفریننده را یاد کرد زوام خرد جانش آزاد کرد از آن پس خرد را ستایش گرفت ابر شاه ترکان نیایش گرفت که ای شاه پیروز و بهروزگار زمان مبادا ز تو یادگار مرا خواستی شاد گشتم بدان که با دانشست تو با موبدان و دیگر فرنگیس را خواستی به مهر و وفا و دل بیا راستی فرنگیس نالنده بود این زمان به لب ناچران و, و به تن ناچمان به خفت و مرا و پیش بالین ببست میان دوگیتیش بینم نشست مرا دل پر از رای و دیدار توست دو کشور پر از رنج و آزار توست ز نالندگی چون سبکتر شود فدای تن شاه کشور شود بهانه مرا نیز آزار اوست نهانم پر از درد و تیمار اوست چون نامه به مهرن درآمد بداد به زودی به گرسیوز بد نشاد. دلاور سه اسب تگاور بخواست. همی تاخت یک سر شب و روز راست. چهارم بیامد به درگاه شاه پر از بد روان و زبان پرگناه. فراوان به پرسیدش افراسیاب چو دیدش پر از رنج و سر شتاب چرا با شتاب آمدی گفت شاه چگونه سپردی چنین تند راه؟ بدو گفت چون تیره شد روی کار نشاید شمردن به بد روزگار سیاوش نکردیچ بر کس نگاه پذیر نیامد مرا خود به راه سخن نیز نشنید و نامه نخواند مرا پیش تختش به زانو نشاند. ز ایران به دو نامه پیوسته شد، به مادر همی مهر او بسته شد. سپاهی ز روم و سپاهی ز چین، همی هر زمان بر خروشت زمین. تو در کار او گر درنگ آوری، مگر باد زن پس به چنگ آوری. وگر دیرگیری دیر گیری تو جنگ آورد دو کشور به مردی به چنگ آورد وگر سوگ سوی ایران براند سپاه که یارت شدن پیش او کین خواه تو را کردم آگه ز دیدار خیش از این پس به پیچی ز کردار خیش چو بشنید افراسیاب این سخن بر او تازه شد روزگار کهن به گرسیب از از خشم پاسخ نداد دلش گشت پر آتش و سرچ و باد به فرمود تا برکشیدند نای همان سنج و شیپور و هندی درای به سوی سیابوش بنهاد روی نام داران پرخاش جوی به دنگه که گرسیب از بدفریب گران کرد بر زین دوال رکیب سیاوش به پرده درآمد به درد به تن لرز لرزان و رخسار زرد فرنگیس گفته گب شیر چنگ چه بودت که دیگر شدستی به رنگ چنین داد پاسخ که ای خوب روی به توران زمین شد مرا آبرو بدینسان سان که گفتار گرسی وزه است، ز پرگار بهر مرا مرکز است. فرنگیس بگرفت گیسو به دست، گل ارغوان را به فندق بخست، پر از خون شدان بستد مشک بوی، پر از آب چشم و پر از گرد روی. همی اشک بارید بر کوه سیم دلاله ز خوشاب شد به دونی همی کند مو و همی ریخت آب ز گفتار و کردار افراسیاب بدو گفت که ای شاه گردن فراز چه سازی کنون زود بکشای راز پدر خود دلی دارد از تو به درد از ایران نیاری سخن یاد کرد. سوی روم ره با درنگ آیدد. نپویی سوی چین که تنگ آیدد. زگیتی کرا گیر یکنون پناه. پناهت خداوند خورشید و ماه. ستم باد بر جان او ماه و سال کجا بر تن تو شود بدسگال. همی گفت گرسی و زکنون ز بیاید همان نزدیک شاه. چهارم شب در بر ماه روی به خواب اندرون بود با رنگ و بوی. بلرزید و از خواب خیره بجست خروشی برابرد چون پیل ماست همی داشتن در برش خوب چهر بدو گفت شاه ها چه بودت ز مهر خروشید و شمعی برافروختند برش عود و انبر همی سوختند بپرسید زو دخت افراسیاب که فرزان شاه ها چه دیدی به خواب سیاوش بدو گفت که از خواب من لبت هیچ مکشای بر انجمن چنین دیدم ای سر به سیمین به خواب که بودی یکی بیکران رود آب یکی کوه آتش به دیگر کران گرفته لب آب نیزه بران ز یک سو شدی آتش تیز گرد برافروختی از سیابوش گرد ز یک دست آتش ز یک دست آب به پیشان درون پیل و افراسیاب به دیدی مرا روی کرده دوژم دمیدی بر آن آتش تیز دم چو گرسی وزن آن آتش افروختی از افروختن مرمرا سوختی فرنگیس گفتین بجز نیکویی نباشد نگر یک زمان بغنوی به گرسی و ساید همی بخت شوم شود کشته بر دست سالار روم سیابش سپه را سراسر بخاند به درگاه ایوان زمانی بماند بسیچید و بنشست خنجر به چنگ طلاگ فرستاد بر سوگ گنگ دو بهره چو از تیر شب درگذشت طلاگ همان گه بیامد دشت که افراسیاب و فراوان سپاه پدید آمد از دور تازان به راه ز نزدیک گرسی و آمد نوند که بر چاره جان میان را ببند نیامد ز گفتار من هیچ سود از آتش ندیدم جز از تیر دود نگر تا چه باید کنون ساختن سپه را کجا باید انداختن سیابش ندانست زن او همی راست آمدش گفتار او فرنگیس گفته خردمند شاه مکن هیچ گونه به ما در نگاه یکی باره ی گام زن برنشین مباش هیچ ایمن به توران زمین تو را زنده خواهم که مانی به جای سر گیر و کسی را مپای سیاوش به دو گفت کان خواب من به جا آمد و تیره شد آب من مرا زندگانی سرایت همی غم و درد و اندوه درآید همی چنین است کار سپهر بلند گهی شاد دارد گهی مستمند گریوان من سر به کیوان کشید همان زهر گیتی به باید چشید اگر سال گردد هزار و دویست به جز خاک تیره مرا جای نیست. ز شب روشنایی نجوید کسی کجا بهره دارد ز دانش بسی. تو را پنج ماه است زابستنی، از این نامور گربود بود درخت تو گر نر به بار آورد، یکی نام ور شهری آورد. سرافراز کی خسروش نام کن به غم خوردن او را دل آرام کن چنین گردد این گنبد تیز رو سرای کهن را نخوانند نو از این پس به فرمان افراسیاب مرا تیر بختن نراید به ببرند بر بیگنه بر سرم، ز خون جگر بر نهند افسرم. نه تابوت یابم نه گور و کفن، نه بر من بگرید کسی زنج و من، نه حالی مرا خاک توران بود، سرای کهن که کام شیران بود، بر این گونه خواهد گذشتن سپه. نخواهد شدن رام با من به مهر ز خورشید تابنده تا تیر خاک گذر نیست از داد یزدان پاک به خاری تو را روز بانان شاه سر و تن برهنه برندت به راه بیاید سپهدار پیران به به خواهش بخواهد تو را از پدر به جان بیگنه خواهدت زینهار به ایوان خیشش برد زار و خار. وزیران بیاید یکی چارگر به فرمان دادار بست کمر. از ایدر تو را با پسر ناگهان سوی رود جیهون برد در نهان. نشانند بر تخت شاهی ورا به فرمان بود مرغ و ماهی ورا را. ز گیتی برارد سراسر خروش زمان زکی خسرو باید به جوش. ز ایران یکی لشکر آرد به کین پرا شوب گردد سراسر زمین پی رخش فرخ زمین بسپرد به توران کسی را به کس نشمرد به کین من امروز تا رستخیز خیز نبینی جز از گرز و شمشیر تیز بر این گفت ها بر تو دل سخت کن تن از ناز و آرام پرداخت کن. سیاوش چو با جفت غمها به گفت، خروشان به دو اندر آبیخت جفت. رخش پرز خون دل و دیده گشت، سوی آخر تازی اسپان گذشت. بیاورد شبرنگ بهزاد را که در یافتی روز کین باد را. خروشان سرش را به بردر گرفت، لگام و فسارش ز سر برگرفت. به گوشندرش گفت رازی دراز، که بیدار دل باش و با کس مساز. چو کی خسرو باید بکین خواستن، انانش تو را باید آراستن، و را بارگی باش و گیتی بکوب، چنان چون سر مار افعی به چوب. از آخر ببر دل به یک بارگی که او را تو باشی به چین بارگی. دگر مرکبان را همه کرد پی برافروخت بر سان آتش زنی خود و سرکشان سوگ ایران کشید رخ از خون دیده شده ناپدید. چو یک نیم فرسنگ با برید راه رسیدن در او شاه توران سپاه سپه دید با خود و تیغ و زره سیاوش زده بر زره بر گره به دل گفت گرسی و از این راست گفت سخن زین نشانی که بود در نهفت سیاوش به ترسید از بیم جان مگر گفت بدخواه گردد نهان همی بنگریدین بدانان بدین که کینه نبودشان به دل پیش از این زبیم سیاوش سواران جنگ گرفتند آرام و هوش و درنگ چه گفتان خردمند بسیار هوش که با اختر بد به مردی مکوش چنین گفت زان پس به افراسیاب که ای پر هنر شاه با جاه و آب چرا جنگ جوی آمدی با سپاه چرا کشت خواهی مرا بیگناه سپاه دو کشور پر از کین کنی زمان و زمین پر نفرین کنی چنین گفت گرسی وز کم خرد که از این در سخن خود کی اندر خورد. گری در چنین بیگناه آمدی، چرا با زره نزد شاه آمدی؟ پذیر شدن زین نشان راه نیست، سنان و سپر هدیه شاه نیست. سیابش بدانست کن کار اوست، برا شفتن شهز بازار اوست. چو گفتار گرسی و سفرا سیاب شنید و برآمد بلند آفتاب به ترکان بفرمود کندر دهید در این دشت کشتی به خون برنهید از ایران سپه بود مردی هزار همه نامدار از در کارزار رده برکشیدند ایرانیان ببستند خون ریختن را میان همه با سیاوش گرفتند جنگ ندیدند جای فسون و درنگ. کنون خیره گفتند ما را کشند، به باید که تنها به خون درکشند. به من تازه ایرانیان دست برد ببینند و مشمر چنین کار خورد. سیاوش چنین گفت کین رای نیست. همان جنگ را مایه و پای نیست. مرا چرخ گردان اگر بیگناه به دست بدان کرد خواهد تباه به مردی کنون زور آهنگ نیست که با کردگار جهان جنگ نیست سرامت بر ایشان بران روزگار همه کشته گشتند و برگشت کار ز تیر و ز جوپین به بود خسته شاه نگونندر آمد ز پشت سیاه. همی گشت بر خاک و نیزه به دست، گروی زره دست او را ببست، نهادند بر گردنش پال هنگ، دو دست از پس پشت بسته چو سنگ. دوان خون بران چهره ارغوان چنان روز نادید چشم جوان درفتند سوی سیابوش گرد پس پشت و پیش سپه بود گرد چنین گفت سالار توران سپاه که ای در کشیدش به یک سوز راه کنیدش به خنجر سرستن جدا به شخی که هرگز نروید گیا بریزید خونش بران گرب خاک ممانید دیر و مدارید باک چنین گفت با شاه یک سر سپاه که شهریارا او را چه دیدی گناه، چرا کشت خواهی کسی را که تاج بگرید برو زار با تخت آج سری را کجا تاج باشد کراه، نشاید برید ای خردمند شا به شادی درختی مکار، که زهرا برد بار او روزگار همی بود گرسی و بد نشان ز بیهودگی یار مردم کشان. که خون سیاوش بریزد به درد، که از او داشت درد دل در نبرد. ز پیران یکی بود که تر به سال، برادر بود و دوراب و فرخ همال، کجا پیل سم بود نام جوان، یکی پرهنر بود و روشن روان، چنین گفت مرشاه را پیلسم که این شاخ را بار در دست و غم زدانا شنیدم یکی داستان خرد شد بر آن نیز هم داستان که آهست دل کم پشیمان شود هما شفته را هوش درمان شود شتاب و بدی کار آهر من است پشیمانی جان و رنج تن است سری را که باشی به دو پادشاه به تیزی بریدن نبینم روا ببندش همی دار تا روزگار بر این بد تو را باشد آموزگار چو باد خرد بر دلت بروزد، از آن پس ورا سربریدن سزد به فرمای بند و تو تندی مکن که تندی پشیمانی آرد ببند چه بری سری را همی بیگناه که کابوس و رستم با بدکینه پدر شاه و رستمش پروردگار بپیچی به فرجام زین روزگار. چو گودرز و چون گیب و برزین و توس ببندند بر کوه پیل کوس دمند سپه بدگب پیلتن که خارند بر چشم او انجمن فری برز کابوس در رند که هرگز ندیدش کس از جنگ سیر بر این کینه بندند یک سر کمر در و دشت گردد پر از کینه ور نه من پای دارم نه پیوند من نه گردی ز گردان این انجمن همانا که پیران بیاید پگاه از او بشنود داستان نیز شاه مگر خود نیازت نیاید بدین، مگستر یکی تا جهان است کین. به دو گفت گرسی وزی هوشمند به گفت جوانان هوا را مبند، از ایرانیان دشت پر کرگس است، گرسکین به ترسی تو را این بس است. همین بد که کردی تو را خود نبس که خیره همی بشنوی پند کس سیاوش چو بخروشد از روم و چین، پر از گرز و شمشیر بینی زمین. بریدی دم مار و خستی سرش، به دیوا بپوشید خواهی برش. گریدون که او را به جان زین دهی، من نباشم بر شهریار. به بیغولی خیزم از بیم جان، مگر خود به زودی سرایت زمان. درفتند پیچان دمور و گروی بر شاه ترکان پر از رنگ و بوی که چندین به خون سیاوش مپیچ که آرام خار گدن در بسیج به گفتار گرسی رهنمای بر آرای و بردار دشمن زجای زدی دام و دشمن گرفتی به دویز ایران براید یکی های و هوی سزا نیست این را گرفتن به دست، دل بدسگالان بباید شکست. سپاهی بدین گونه کردی تباه، نگر تا چگونه بود رای شاه. اگر خود زردتی از نخوست، به آب این گنه را توانست شست. کنونان بهاید به که اندر جهان نباشد پدید آشکار و نهان. به دیشان چنین پاس و خوابرد شاه. کزو من ندیدم به دید گناه، ولی کنز گفت ستار شمر به فرجام زو سختی آید به سر. گریدون که خونش بریزم بکین، یکی گرد خیزد ز ایران زمین، رها کردنش بدتر از کشتن است، همان کشتنش رنج و درد من است. به توران گزند مرا آمده است، غم و درد و بند مرا آمده است. خردمند گر مردم بدگمان نداند کسی چاره آسمان. فرنگیس بشنید، رخ را بخست، میان را به زنار خونین ببست، پیاده بیامد به نزدیک شاه به خون رنگ داده، و رخسار ماه به پیش پدر شد پر از درد و باک خروشان به سر بر همی ریخت خاک بدو گفت که ای پر هنر شهریار چرا کرد خواهی مرا خاک سار دلت را چرا بستین در فریب همی از بلندی نبینی نشیب سر تاج داران مبر بیگناه که نپسندد این داور هور ما. سیاوش که بگذاشت ایران زمین، همی از جهان بر تو کرد آفرین، بیا زرد از بهر تو شاه را، چنان افسر و تخت و انگاه را، بیا تو را کرد پشت و پناه، کنون زو چه دیدی که بردت زرا، نبرد سر تاجداران کسی که با تاج بر تخت ماند بسی. مکن بی گناه بر تن من ستم که گیتی سپنج است با باد و دم. یکی را به چا هفگند بیگناه یکی با کله بر نشاند به گاه. سرانجام هر دو به خاکندرند، زختر به چنگ مقا کندرند. شنیدی که از آفریدون گرد ستمگار زهاک که تازی چه برد؟ همان از منو چهر شاه بزرگ چه آمد به سلم و به تور سترگ کنون زنده برگاه کابوس شاه چو دستان و چون رستم کینه خواه جهان از تهمتن بلرزد همی که توران به جنگش نگرزد همی چو بهرام و چون زنگه شاوران که نندیشد از گرز کنداوران همان دیو که از بیم او روز جنگ همی چرم روباه پوشد پلنگ درختی نشانی همی بر زمین کجا برگ خون آورد بار کین به کین سیاوش سیاه پوشد آب کند زار نفرین به افراسیاب ستمگار ای بر تن خیشتن و یادت هایت ز گفتار من نه اندر شکاری که گورف کنی دگر آهوان را به شور افگنی همی شهریاری ربای زگاه در این کار به زین نگه کن تگاه مده شهر توران به خیره بباد به بباید به که روز بدایت یاد به گفتین و روی سیاوش بدید، دو رخ را به و فغان برکشید. دل شاه توران برو بر بسوخت، همی خیره چشم خرد را بدوخت. بدو گفت برگردوی در مپای، چه دانی که از این بد مرا چیست رای؟ به کاخ بلندش یکی خانه بود، فرانگیز. زن خانه بیگانه بود. مرو را در آن خانه انداختند، در خانه را بند برساختند. به فرمود پس تا سیابوش را، مران شاه بیکین و خاموش را، که این را به جایی بریدش که کس نباشد و را و فریاد رست. سرش را ببرید یک سرز تن، تنش کرگسان را بپوشد کفن. بباید که خون سیاوش زمین نبوید، نروید گیا روزکین. همی تاختندش پیاده کشان، چنان روز مردم کشان. سیاوش بنالید با کردگار، که ای برتر از گردش روزگار یکی شاخ پیدا کن از تخم من چو خورشید تا بنده بر انجمن که خواهد از این دشمنان کین خیش کند تازه در کشور آیین خیش همین شد پس پشت او پیلسم دو دیده پر از خون و دل پر غم سیاوش بدو گفت پدرود باش زمین تار و تو جاودان پود باش درودی ز من سوی پیران رسان بگویش که گیتی دگر شد بسان به پیران نزین گونه بودم امید همی پند او باد بود من چو مرا گفته بود او که با صد هزار زرهدار و برگستوان بر سوار چو برگرددت روز یار تو هم به گاه چرا مرغزار تو توام کنون پیش گرسی بزن در دوان پیاده چنین خار و تیر روان نبینم همی یار با خود کسی که بخرو شدی زار بر من بسی چو از شهر و از گذشت، درگذشت کشانش ببردند بر سوی دشت زگرسی و از آن خنجر آبگون گروی زره بستد از بحر خون بیفگند پیل جیان را به خاک نه شرم آمدش زان سپه بد نه باک یکی تشت بنهاد زرین برش جدا کرد زن سر به سیمین سرش. به جایی که فرموده بود تشت خون گروگ زره برد و کردش نگون. یکی باد با تیر گردی سیاه برآمد بپوشید خورشید و ما. همی یک را ندیدند روی، گرفتند نفرین همه بر چو از سر بن دور گشت آفتاب سر شهریار اندر آمد به خواب چه خوابی که چندین زمان برگذشت جنبید و بیدار هرگز نگشت چو از شاه شد گاه و میدان تهی مخورشید بادا مسر به سهی. چپ و راست هر سو به تابم همی. سر و پای گیتی نیابم همی. یکی بد کند نیک پیش آیدش. جهان بنده و بخت خیش آیدش. یکی جز به نیکی جهان نسپرد. همی از نجندی فرو پجمرد. مداریج تیمار با او به هم بگیتی مکن جان و دل را دوژم زخان سیابش برآمد خروش جهانی ز گرسی بز آمد به جوش ز سرماه رویان گسسته کمند خراشید روی و بمانده نژند همه بندگان موی کردند باز فارنگیز، مشکن کمند دراز برید و میان را به گیسو ببست به فندق گل ارغوان را بخست و آواز بر جان افراسیاب همی کرد نفرین و میریخت آب خروشش به گوش سپهبت رسید چون ناله و زار نفرین شنید به گرسی و نشان شاه گفت که او را به کوی آورید از نهفت ز پرده به درگه بریدش کشان بر روزبانان مردم کشان بدان تا بگیرند موی سرش بدرند بر بر همه چادرش زنندش همی چوب تا تخم کین بریزد بر این بوم توران زمین نخواهم زبیخ سیاوش درخت نه شاخ و نه برگ و نه تاج و نه همه نامداران آن انجمن گرفتند نفرین بر او تن بتن که از شاه و دستور و از لشکری از این گونه نشنید کس آوری بیامد پر از خون دو رخ پیرسم روان پرز و رخان پرزنم به نزدیک لحاک و فرشید ورد، سرا و سر سخنها همه یاد کرد. که دوزخ به هز بوم افراسیاب، نباید بدین کشور آرام و خواب. به تازیم و نزدیک پیران شویم به تیمار و درد اسیران شویم سه اسب گران کردند زین همی برنوشتند گفتی زمین. به پیران رسیدند هر سه سوار. روخان پرز خون همچو ابر بهار. برو برش مردند یک سر سخن که بخت از بدیها چف گند بون. یکی زاری خواست کندر جهان نبیند کسی از کهان و مهان. سیابوش را دست بسته چو سنگ فگندند در گردنش پال هنگ به دشتش کشیدند پر آب روی پیاده دوان در به پیش گروی تن پیلوارش بران گرم خاک فگندند و از کس نکردند باک یکی تشت به پیشش گروی بپیچی چون گوس فندان شروی بریدان سر شاه بارش زتن فگندش چو سر به سهی بر چمن همه شهر پر زاری و ناله گشت به چشمن در اون آب چون جاله گشت چو پیران به گفتار بنهاد گوش ز تختن در افتاد و زو رفت هوش همی جام را بربرش کرد چاک همی کند موی و همی ریخت خاک به دو سم گفت بشتاب زود که دردی بدین درد و سختی فزود فرنگیس را نیز خواهند کشت مکن هیچ گونه بر این کار پشت به درگاه بردند مویش کشان بر روزبانان مردم کشان جهانی بدو کرده دیده پراب ذکردار بدگو حرف راسیاب که این کاری است با درد و بیم که اکنون فرنگیس را بر نیم زنند و شود پادشاهی تباه مرو را نخواند کسی نیز شاه ز آخر بیاورد پس پهلوان ده هسب سبا آزموده مود جوان خود و گرد روین و فرشید ورد برابرد زن را ناگاه گرد به دو روز و دو شب به درگه رسید در نام بر پر جفا پیش دید پرنگیس را دید چون بیهوشان گرفته ورا روز بانان کشان به چنگال هر یک یکی تیغ تیز ز درگاه برخاست رستخیز همانگاه پیران بیامد چوب باد کسی کش خرد بود گشتند شاد چو چشم گرامی به پیران رسید شد از خون دیده رخش ناپدید بدو گفت با من چه بد ساختی چرا خیره بر آتش انداختی ز اسپندر افتاد پیران به خاک همه جامعه پهلوی کرده چاک بفرمود تا روزبانان در زمانی ز فرمان بتابند سر بیامد دمان پیش افراسیاب دل از درد خسته دو دیده پراب. به گفت شاها انوشه بودی روان را به دیدار توشه بودی. چه آمد زبد بر تو ای نیک خوی چه آوردت این روز بد آرزوی. چرا بر دلت چیره شد رای دیو، ببرد از رخت شرم گیهان خدیو. به کشتی سیابوش را بیگناه به خاکم در انداختی نام و جا به ایران رسد زین بدی آگهی که شد خشک پالیز سر به سهی و تاجداران ایران زمین که با لشکر آیند پر در کین جهان می ز دست بدی شده آشکارا ره زدی فریبند دیویز دوزخ بجست بیامد دل شاه ترکان بخست برا نهر من نیز نفرین سزد که پیچت روانت سوی راه بد پشیمان شوی زین به روز دراز به پیچی زمانی به گرم و گداز ندانم که این گفتن بد کیست و زین این آفریننده را رای چیست؟ چو دیوان از جای برخواستی چنین خیر بد را بیا راستی کنون زو گذشتی به فرزند خیش رسیدی به بیچار پیوند خیش نجوید همانا فرنگیس بخت نه اورنگ شاهی نه تاج و نه تخت. به فرزند با کودکی در نهان درفشی مکن خیشتن در جهان که تا زنده ای بر تو نفرین بود پس از زندگی دو این بود اگر شاه روشن کند جان من فرستد و سوی ایوان من گریدون که اندیش زین کودک است همانا که این درد و رنج است بمان تا جدا گردد از کال بد به پیش تو آرم به دو ساز بد به دو گفت زینسان که گفتی بساز مرا کردی از خون و بینیاز سپهدار پیران بدان شاد شد از اندیشه و درد آزاد شد بیامد به درگاه و او را ببرد بسی نیز بر روزبانان با شمرد بیازار بردش به سوی خودن خروشان همه درگه و انجمن چو آمد به ایوان به گلشهر گفت که این خوب رخ را به باید نهفت تو بر پیش این نام زینهار هار به باش و بدارش پرستار بار بر این نیز بگذشت یک چند روز گران شد فرنگیس گیتی فروز. شبی قیرگون ماه پنهان شده به خواب مرغ و دام و دده. چنان دید سالا پیران به خواب که شمعی برفروختی زافتاب. سیابش بر شمع تیغی به دست، به آواز گفتی نشاید نشست که از این خواب نوشین سرازاد کن سفرجام گیتی یکی یاد کن که روز نوائین و جشنی نو است شب سور آزاد کی خسرو است سپه بد بلرزید در خواب خش به جنبید گل شهر خورشید فش بدو گفت پیران که برخیز و رو خرامنده پیش فرنگیز شو سیابوش را دید مکنون به خواب درخشان تر از برس پهرافتاب که گفتی مرا چند خسبی مپای به جشن جهان جوی خسرو بای همی رفت گلشهر شهر تا پیش ماه جدا گشته بود از بر ما شاه به و به شادی سبک بازگشت گشت همانگاه گیتی پرا باز گشت بیامد به شادی به پیران بگفت که اینت به او این خور و ما جفت یکی اندرای و شگفتی ببین بزرگی و رای جهان آفرین توگوی گویی نشاید مگر تاج را وگر جوشن و ترگ و تاراج را. سپه بد بیامد بر شهریار، بسی آفرین کرد و بردش نسار. بران برز و بالا و آن شاخ و یال، تو گویی او برگذشته است سال. زبهر سیاوش دو دیده پراب همین کرد نفرین بر افراسیاب چنین گفت با نام دارن جمن که گر بکسلت زین سخنجان من نمانم که یازد بدین شاه چنگ مرا گر سپارت به چنگ نهنگ بدان گه که بنمود خورشید چهر به خواب اندر آمد سر تیر مهر چو بیدار شد پهلوان سپاه دمان درآمد آمد به نزدیک شاه همی ماند تا جای پردخت شد به نزدیک آن نام ور تخت شد بدو گفت خورشید فش جهاندار و بیدار و افسونگرا به در بر یکی بنده بفسود دوش، تو گفتی و را مایه داده است هوش. نماند ز خوبی جز از تو به کس، تو گویی که برگاه شاه هست و بس. اگر تو را روز باز آمدی، به دیدار چهرش نیاز آمدی. فریدون گرد است گویی به جای، به فر و به چهر و به دست و به پای. در ایوان او کس نبیند نگار به دو تازه شد فره شهریار از اندیشه بد به پرداز دل برافراز تاج و برافراز دل چنان کرد روشن جهان آفرین که از او دور شد جنگ و بیداد و کین روانش زخون سیاوش به درد برآورد بر لب یکی باد سرد پشیمان بشد زان کجا کرده بود به گفتار بیهود آزرده بود بدو گفت من زین نو آمد بسی سخنها شنیدستم از هر کسی پرآشوب جنگ است زور روزگار همه یاد دارم ز آموزگار که از تخمه تور وز و از کیقوباد یکی شاه سر برزند با نژاد جهان را به مهر و یاید نیاز همه شهر توران برندش نماز کنون بودنی هرچه بایست بود ندارد غم و رنج و اندیش سود مداریدشان در میان گروه به نزد شبانان فرستش به کوه بدان تا نداند که من خود کیم به دیشان سپرده ز بحر چیم نیاموزد از کس خرد گر نژاد ز کار گذشته نیاید شیاد به گفتان چه یاد آمدش زین سخن همه نوش مردین سرای کهن چه سازی که چاره به دست تو نیست دراز است در کام و شست تو نیست گریدون که بد بینی از روزگار به نیکی همو باشد آموزگار بیامد به در پهلوان شادمان به دل بر همه نیک بودش گمان جهان آفرین را نیایش گرفت به شاه جهان بر ستایش گرفت. پرندیشه بود تا به ایوان رسید که از آن رنج و مهرش چه آید پدید. شبانان کوه قلا را بخاند و از آن خورد چندی سخنها براند که این را بدایی چون جان پاک نباید که بیند ورا را باد و خاک. نباید که تنگ آیدش روزگار اگر دیده و دل کند خواستار شبان را ببخشید بسیار چیز یکی دای با او فرستاد نیز بر ایشان سپردان دل و دیده را جهانجوی گرد پسندیده را بدین نیز بگذشت گردان سپهر به خسرو بر از مهر بخشو چهر. چو شد هفت ساله گب سرفراز هنر با نژادش همی گفت راز ز چوبی کمان کرد و از روده زه زهر سو برفگند زهرا گره عبی پر رو پیکان یکی تیر کرد به دشتند را هنگ نخچیر کرد چو ده ساله شد گشت گردی سترگ به زخم گراز آمد و خرس و گرگ و از آن جایه شد به شیر و پرنگ همان چوب خمیده بود ساز جنگ چنین تا برآمد بر این روزگار بیامد به فرمان آموزگار شبان آمد ز کوه و زدشت بنالید و نزدیک پیران گذشت که من زین سرف فراز شیر یله، سوی پهلوان آمدم با گله. همی کرد نخچیر آهو نخوست بر شیر و جنگ پلنگان نجست. کنون نزد او جنگ شیر دمان همان است و نخچیر آهو همان. نباید که آید برو برگزند، بیا بیزدم پهلوان بلند. چو بشنید پیران بخندید و گفت نماند نژاد و هنر در نهفت نشست از بر باری دست کش بیامد بر خسرو شیر فش بفرمود تا پیش او شد به مهر نگه کرد پیران بران فر و چهر به بردر گرفتش زمانی دراز همی گفت با داور پاک راز بدو دو گفت که ای به دین به تو باد رخشنده توران زمین از ای را کسی کت نداند همی جز از مهربانت نخاند همی شبانزاده ای را چنین در کنار بگیری و از کس نیاگت آر خردمند را دل برو بر بسوخت، به کردار آتش رخش برپروخت. به دو گفت که یادگار مهان پسندیده و ناب برده جهان که تاج سر شهریاران توی چه گوید که پور شبانان توی شبان نیست از گوهر تو کسی و از این داستان هست با من بسی ز بهر جوان اسب و بالای خواست همان جامعه خسرو بارای خواست به ایوان خرامید با او به هم روانش ز بحر سیابش دوژم همی پرورانی در کنار به دو شادمان گردش روزگار بدین نیز بگذشت چندی سپیر به مغزندرون داشت با شاه شب تیره هنگام آرام و خواب کس آمد ز نزدیک افراسیاب بر آن تیرگی پهلوان را بخواند گذشت سخنها فراوان براند کز اندیشه بد همه شب دلم بپیچید و از غم همی بکسلم از این کودکی کس سیاوش رسید تو گفتی مرا روز شد ناپدید نبیری فریدون شبان پرورد ز رای و خرد این کیان درخورد. از او گر نوشته به من بر است نشاید گذشتن که آن ایزدی است چو کار گذشته نیارد به یاد زیاد شاد و مانیز باشیم شاد و گر هیچ خوی بد پدید به سام پدر سر به باید برید دو گفت پیران که ای شهریار تو را خود نباید کس موزگار یکی کودکی خرد چون بیهوشان ز کار گذشته چه دارد نشان تو خود این میندیش و بد را مکوش چه گفت آن خردمند بسیار هوش که پروردگار از پدر برتر است اگر زاده را مهر با مادر است. نخستین به پیمان مرا شاد کن. ز سوگند شاهان یکی یاد کن. فریدون به داد و به تخت و کلاه همی داشتی راستی را نگاه. ز پیران چو بشنید افراسیاب سر مرد جنگی درآمد ز خواب یکی سخت سوگند شاهانه خرد به روز سپید و شب لاج برد. به دادار کو این جهان آفرید سپه رو دد و دام و جان آفرید که ناید بدین کودک از من ستم نه هرگز برو برزنم تیزدم زمین را ببوسید پیران و گفت که ای دادگر شاه بیار و جفت بر این بند و سوگند تو ایمنم کنون یافت آرام جان و تنم و از آنجا بر خسرو آمد دمان رخی ارغوان و دلی شادمان بدو گفت که از دل خرد دور کن چو رزم آورد پاسخش سور کن مرو پیش او جز به دیوانگی مگردان زبان جز به بیگانگی مگر هیچ گونه به گرد خرد یک امروز بر تو مگر بگذرد به سر بر نهادش کلاه کیان به بستش کیانی کمر بر میان یکی باره گام زن خواست نغز بر او بر نشستان گب پاک مغز بیامد به درگاه افراسیاب جهانی بر او دیده کرده پراب رو رو برآمد که بکشای را که آمد نوا این یکی پیشگاه همی رفت پیشندرون شاه گرد سپهدار پیران و را پیش برد بیامد به نزدیک افراسیاب نیا را رخ از شرم او شد پراب بر آن خسروی یال و آن چنگ او بدان شاخ و آن فر و اورنگ او زمانی نگه کرد و نیکو بدید همی گشت رنگ رخش ناپدید تن پهلوان گشت لرزان چوبید بید ز جان جوان پاک بکسست و زمانی چنان بود بکشاد شهر زمانه به دل شندر آورد مهر. بپرسید کی نوع رسید جوان. چه آگاه داری ز کار جهان. بر گوسفندان چه گردی همی. زمین را چگونه سپردی همی. چنین داد پاسخ که نخچیر نیست. مرا خود کمان و پرتیر نیست. بپرسید بازش ز آموزگار. ز نیک و بد و گردش روزگار. بدو گفت جایی که باشد پلنگ بدرد دل مردم تیز چنگ سه دیگر بپرسیدش از مام و باب ز ایوان و از شهر و از خرد و خواب چنین داد پاسخ که در رند شیر نیارد سگ کارزاری بزیر بخندید خسروز گفتار اوی سوی پهلوان سپه کرد روی بدو گفت کین دل ندارد به جاوی. ز سر پرسمش پاسو خارد ز پای نیاید همانا بد و نیکزوی نه زینسان بود مردم کین جوی رو این را به خوبی به مادر سپار به دست یکی مرد پرهیزگار گسی کن به سوی سیابوش گرد مگردان بد را هیچ گرد ز اسب و پرستنده و بیش و کم بده هرچه باید ز گنج و درم سپه بر او کرد لختی شتاب برون بردش از پیش افراسیاب به ایوان خیش آمد افروخته خرامان و چشم بدی دوخته همی گفت که از دادگر کردگار درخت نو آمد جهان را ببار در گنج های کوهن کرد باز زهر گونه ای شاه را کرد ساز ز دینار و دیباب و تیغ و گهر ز اسب و سریح و کلاه و کمر هم از تخت و از بدرهای درم ز گستردنی ها و از بیش و کم گسی کردشان سوی آن شارستان کجا جنبگی گشته بود خارستان فرنگیز و کیخسرو جا رسید بسی مردم آمد هر سو پدید، به دیده سپردند یک یک زمین، زبان دد و دام پر آفرین. همی گفت هر کس که بودش هنر، سپاس از جهان داور دادگر، آن بیخ برکند فرخ درخت، از این گونه شاخی برابرد سخت. ز شاه کیان چشم بد دور باد روان سیابش پر از نور باد همه خاک آن شارستان شاد شد گیا بر چمن سر به آزاد شد ز خاکی که خون سیابش بخرد به ابرندر آمد درختی زگرد گرد نگاریده بر برگ ها چهره او همی بوی مشک آمد از مهر او به دیمه نشان بهاران بودی پرستشگه سوگواران بودی چنین است کردار این گند پیر ستانت ز فرزند پستان شیر چو پیوسته شد مهر دل بر جهان به خاک در آرد سرش ناگهان تو از بی، به جز شادمانی مجوی، به باغ جهان برگ انده مبوی، اگر تاج داری و گرد دست تنگ، نبینی همی روزگار درنگ، مرن جان روان، کین سرای تو نیست، به جز تنگ تابود، جای تو نیست، نهادن چه باید؟ به خوردن نشین بر امید گنج جهان آفرین چو آمد به نزدیک سر تیغ شست مده می که از سال شد مرد مست به جای انانم اصاداد سال پراگنده شد مال و برگشت حال همان دیدبان بر سر کوه سار نبیند همی لشکر شهریار کشیدن ز دشمن نداند اینان مگر پیش مجگان شاید سنان گر آگنده تیز پای نبند همان شست بدخا کردش ببند همان گوش از آبای او گشت سیر همش لحن بلبل هم آبای شیر چو برداشتم جام پنجاب و هشت، نگیرم به جز یاد تابوت و تشت، دریغان گل و مشک و خوشاب سی، همان تیغ برنده پارسی، نگردد همی گرد نسرین تزرو گل نارون خواهد و شاخ سرب، همی خواهم از روشن کردگار، که چندان زمان یابم از روزگار که از این نام و نامه باستان بمانم بگیتی یکی داستان که هر کس که اندر سخن داد داد زمن جز به نیکی نگیرند یاد بدان گیتی نیز خواهشگر است که با تیغ تیز است و با ابسر است منم بنده اهل بیت نبی سراغنده خاک پای وسی بر این زادم و هم بر این بگذرم چنان دان که خاک پی هیدرم عبادیگران مرمرا کار نیست به دین اندرون هیچ گفتار نیست به گفتار دهقان کنون بازگرد نگر تا چه گوید سرایند مرد؟ چو آگاهی آمد به کابوس شاه که شد روزگار سیاوش تباه به کردار مرغان سرش را تن جدا کرد سالار آن انجمن ابر بیگناهش به خنجر به زار بریدند سر زان تن شاه شاهوار به همی بلبل از شاخ سرب چو زیر گلان با همه شهر توران پر از داغ و درد به بیش درون برگ گلنار زرد گرفتند شیون به هر کوه سار نه فریاد رس بود و نه خواستار چو این گفته بشنید کابوس شاه سر نامدارش نگون شد زگاه بر جام بدرید و رخ را بکند به خاکندر آمد ز تخت بلند برفتند با موی ایرانیان به سوگ بسته به زاری میان همه دید پرخون و رخسار زرد زبان از سیاوش پر از یاد کرد. چو توس و چو گودرز و گیو دلیر، چو شاپور و فرهاد و روحام شیر، همه جام کرده کبود و سیاه، همه خاک بر سر به جای کلا. پس آگاهی آمد سوی نیم روز، به نزدیک سارار گیتی فروز، که از شهر ایران برآمد خروش همی خاک تیره برآمد به جوش پراگند کابوس بر یال خاک همه جامعه خسروی کرد چاک تهمتن چو بشنید زور رفت هوش ز زابل به زاری برآمد خروش به چنگال رخساره بشخود زال همی ریخت خاک از بر شاخ و یال چو یک هفته با سوگ بود و دوژم به هشتم برآمد ز شیپور دم سپاهی فراوان بر پیلتن ز کشمیر و کابل شدند جمن به درگاه کابوس بنهاد روی دو دیده پر از آب و دل کینه چون نزدیکی شهر ایران رسید، همه جامعه پهلوی بردارید. به دادار دارنده سوگند خرد که هرگز تنم بی سلیه نبرد نباشد. بشویم سرم راز خاک، همه بر تن غم بود سوگناک کله ترگ و شمشیر جام من است. به بازو خم خام دام من است چو آمد به نزدیک کابوس کی سرش بود پرخاک و پرخاک پی به دو گفت خوی بدی شهریار پراگندی و تخمت آمد به بار تو را مهر سودابه و بدخویی ز سر برگرفت افسر خسرویی کنون آشکارا ببینی همی که بر موج دریا نشینی همی. از اندیشه خرد و شاه سترگ بیامد به ما بر زیانی بزرگ. کسی کو بود مهتر انجمن کفن بهتر و راز فرمان زن. سیاوش به گفتار زن شد به باد خجست زنی کوز مادر نزاد. دریغان بر و برز و بالای او رکیب و خم خسرو بارای او دریغان گب نام برد سوار که چون او نبیند دیگر روزگار چو در بعض بودی بهاران بودی به رزم افسر نام دارن بودی همین جنگ با چشم گریان کنم جهان چون دل خیش بریان کنم. نگه کرد کابوس بر چهره او. به دیدش که خونین و آن مهر او. نداد هیچ پاسخ مرو راز شرم. فرو ریخت از دیدگان آب گرم. ده هم تن برفت از بر تخت اوی سوی خان سودا به بنهاد روی. ز پرده به گیسوش بیرون کشید، ز تخت بزرگیش در خون کشید. به خنجر به دو نیم کردش به راه، نجنبید بر جای کابوس شا. بیامد به درگاه با سوگ و درد، پر از خون دل و دیده رخسار زرد. همه شهر ایران به ماتم شدند، پر از درد نزدیک رستم شدند. چو یک هفته با سوگ و با آب چشم به درگاه بنشست پر درد و خشم، به هشتم بزد نای روین و کوس، بیامد به درگاه گودرز و توس. چو فرهاد و شیدوش و گرگین و کیو، چو بهرام و روحام و شاپور نیو، فریبرز کابوس در رند شیر، گرازه که بود اجده دلیر. فرامرز رستم که بود پیش رو، نگهبان هر مرز و سالار نو. به گردان چنین گفت رستم که من بر این کینه دادم دل و جان و تن. که در جهان چون سیاوش سوار نبندد کمر نیز یک نام دار. چنین کار یک سر مدارید خورد چنین کین را خورد نتوان شمرد ز دلها همه ترس بیرون کنید زمین را ز خون رود جیهون کنید به یزدان کتاب تا در جهان زنده ام به کین سیاوش دل آگنده آن تشت زرین کجا خون اوی، فروریخ ناکار دیده گروی، بمالید خواهم هم همی روی و چشم، مگر بر دلم کم شود درد و خشم. وگر همچنانم بود بست چنگ، نهاده به گردن در اون پال هنگ، به خاکن در اون خار چون گوسفند کشندم دو بازو به خم کمند. وگر نه من و گرز و شمشیر تیز برنگی زمان در جهان رستخیز نبیند دو چشمم مگر گرد رزم حرام است بر من می و جام و بزم به درگاه هر پهلوانی که بود چو زنگون آواز رستم شنود همه برگرفتند با او خروش تو گفتی که میدان برآمد به جوش ز میدان یکی بانگ بر شد به ابر تو گفتی زمین شد به کام حجبر بزد مهره بر پشت پیلان به جام یلان برکشیدند تیغ از نیام برآمد خروشیدن گاو دم دم نای روین و روین خم جهان پر شد از کین افراسیاب به دریا تو گفتی به جوش آمدا نبود جای پویند را بر زمین. ز نیزه هوا ماندن در کمین. ستاره به جنگند در آمد نخوست. زمین و زمان دست خون را بشوست. ببستند گردان ایران میان به پیشندرون اختر کابیان. گزین کرد پس رستم زابولی ز گردان شمشیر زن کابولی ز ایران و از بیشه نارون ده و دو هزار از یلان انجمن سپه را فرامرز بود پیش رو که فرزند گو بود و سالار نو همی رفت تا مرز توران رسید ز دشمن کسی را به ره بر ندید در آن مرز شاه سپیجا بود که با لشکر و گنج و با آب بود و رازاد بود نام آن پهلوان دلیر و سپهتاز و روشن روان سپه بود شمشیر زن سی هزار همه رزم جوی از در کارزار و رازاد از قلب لشکر برفت بیامد به نزد فرامرز تفت بپرسید و گفتش چه مردی بگوی چرا کرده ای سوی این مرز روی سزد گر بگویی مرا نام خیش بجویی از این کار فرجام خیش همانا به فرمان شاه آمدی گر از پهلوان سپاه آمدی چه داریز افراسیا باگهی ز اورنگ و از تاج و تخت مهی. نباید که بینام بر دست من روانت براید ز تاریک تن. فرامرز گفته گوه شور بخت. منم بار آن خسروانی درخت که از نام او شیر پیچان شود. چو خشم آورد پیل بیجان شود. مرا با تو بدگوهر دیوزاد چرا کرد باید همین نام یاد؟ گوه پیلتن با سپاه از پس است، که اندر جهان کین خواه هو بس است. به کین سیاوش کمر بر میان به بست و بیامد چو شیر ژیان برارد از این مرز بی ارز دود، هوا گرد او را نیارد بسود. برازاد بشنید گفتار او، همی خار دانست پیگاه او. به لشکر بفرمود کندر دهید کمانها سراسر به زه برنهید. رده کشید از دروی سپاه. به سر برنهادند زاهن کلاه. زهر سو بر آمد ز گردان خروش همی کر شد از ناله کوس گوش. چو آواز کوس آمد و کرنای، فرامرز را دل برآمد ز به یک حمله اندرز گردان هزار بیافکند و برگشت از کارزار دگر حمله کردش هزار دویست و رازات را گفت لشکر میست که امروز با ایزدیست مکافات بد راز یزدان بدیست چنین لشکر گشن و چندین سوار سراسیمه شد از یکی نامدار. همین شد فرامرز نیزه به دست و رازاد را راه را یزدان ببست. فرامرز جنگی چو او را بدید خروشی چو شیر جیان برکشید. برنگیخت از جای شبرنگ را بیافشورد بر نیزه برچنگ را. یکی نیزه زد بر کمربند او که بکس است زیر زره بند او. چنان برگرفتش ز زین خدنگ که گفتی یکی پشه دارد به چنگ. بیفکند بر خاک و آمد فرود. سیابوش را داد چندی درود. سر نام بر دور کرد از تنش. پر از خون بیالود پیراهنش. چنین گفت چینت سر کین نخوست پراگنده شد تخم پرخاش و رست همه بوم و بر آتش اندر فگند همی دود بر شد به چرخ بلند یکی نامه بنوشت نزد پدر زکار ورازاد پرخاش خر که چون برگشادم در کین و جنگ ورا برگرفتم ز زین پرنگ به کین سیابش بریدم سرش، برف روختم آتش از کشورش. و آن سو نوندی بیامد به راه به نزدیک سالار توران سپاه که آمد به کین رستم پیلتن بزرگان ایران شدند ننجمن و آزاد را سر بریدند زار برانگیخت از مرز توران دمار سپه را سراسر به هم برزدند زدند به بوم و ببر آتش اندر زدند. چو بشنید افراس این سخن رمی شد ذکردارهای کهن. نماندیچ بردشت زسپان یله. بیاورد چوپان به میدان گله. در گنج گوپال و برگستوان همان نیزه و خنجر هندوان همان گنج دینار و در و گهر اون افسر و توق و زرین کمر ز دستور گنجور بستد کلید همه کاخ و میدان درم گسترید چون لشکر سراسر شد راسته بر ایشان پراگنده شد خواسته به زد کوس روین و هندی درای سواران سوی رزم کردند رای سپهدار از گنگ بیرون کشید سپه راز تنگی به هامون کشید فرستاد و مرسرخه را پیش خواند زرستم بسی داستان ها براند بدو گفت شمشیر زن سی هزار ببر نامدار از در کارزار نگه دار جان از بد پورزال در رزمت نباشد جزو کس همال تو فرزندی و نیکخواه منی ستون سپاهی و ماه منی چو بیدار دل باشی و راه جوی چه یارد نهادن به روی تو روی کنون پیش رو باش و بیدار باش سپه راوز دشمن نگهدار باش ز پیش پدر سرخه بیرون کشید درفش و سپه را به هامون کشید تلایه چو گرد سپه دید، تفت بپیچید و سوی فرامرز رفت. از ایران سپه بر شد آبای کوس، ز گرد سپه شد هوا آب نوز. خروش سواران و گرد سپاه چو شب کرد گیتی نهان گشت ما. درخشیدن تیغ الماسگون سنانهای آهار داده به خون تو گفتی که بر شد به گیتی بخار برافروختن داتش کارزار ز کشته فگنده به هر سو سران زمین کوه گشت از کران تا کران چو سرخه بران گونه پیگار دید درفش فرامرز سارار دید انان را به بور سرفراز داد به نیزه درآمد کمان باز داد فرامرز بگذاشت قلب سپاه بر سرخه با نیزه شد کینه خواه یکی نیزه زد همچو آزرگش اسب ز کوه ببردش سوی یال اسب ز ترکان به یاری او آمدند پر از جنگ و پرخاش جو آمدند از آشوب ترکان و از رزم سخت فرامرز را نیزه شد لخت لخت بدانست ترخه که پایاب به اوی ندارد غمی گشت و برگاشت روی پسندر فرامرز با تیغ تیز همی تاخت و انگیخت رستخیز سواران ایران به کردار دیو دمان از پسش برکشید غریب، فرامرز چون سرخه را یافت چنگ، بیازید زانسان که یازد پلنگ، گرفتش کمربند و از پشت زین براورد و زد ناگهان بر زمین. پیاده به پیش اندرف گند خار، به لشکرگه ها وردش از کار زار، درفش تهمتن همان گهز را پدید آمد و، گرد پیل و سپاه. فرامرز پیش پدر شد چو گرد به پیروزی از روزگار نبرد. به پیش اندرون سرخ را بسته دست به کرده را یال پست. همه غار و هامون پر از کشته بود. سر دشمن از رزم برگشته بود. سپاه ها فرین خواند بر پهلوان، بران نام بردار پور جوان تهمتن بر او آفرین کرد نیز به درویش بخشید بسیار چیز یکی داستان زد بر او پیلتن که هر کس که سر برکشد زنجمن خرد باید و گوهر نامدار هنر یار و فرهنگش آموزگار چو این گوهران را به جا آورد دلاور شود پر و پا آورد. از آتش نبینی جز افروختن، جهانی چو پیش سوختن. فرامرز نشگفت اگر سرکش است، که پولاد را دل پر از آتش است. چو آورد با سنگ خارا کند، ز دل راز خیش کارا کند. به سرخ نگه کرد پس پیلتن، یکی سر آزاده بود برچمن. برش چون بر شیر و رخ چون بهار ز مشک سیه کرده بر گل نگار. به فرمود پس تا برندش به دشت، عبا خنجر و روزواران و تشت. ببندند دستش به خم کمند، به بر خاک چون گوسفند. به سان سیاوش سرش راز تن، ببرند و کرگس بپوشد کفن. چو بشنید توس سپه به برفت به خون ریختن روی بنهاد تفت. به دو سرخ گفته ای راز شاه. چه ریزی همی خون من بیگنا. سیابش مرا بود همسال و دوست. روانم پر از درد و اندوه اوست. مرا دیده پر آب بود روز و شب، همیشه به نفرین گشاده دولب، بران کس که آن تشت و خنجر گرفت، بران کس که آن شاه را و سر گرفت، دل توس بخشای شاورد سخت، بران نام بردار برگشته بخت، بر رستم آمد، به گفتین سخن، که پور سپه دارف گند چنین گفت رستم، که گر شهریار، چنان خست دل شاید و سوگوار، همیشه دل و جان افراسیاب، پر از درد باد و دودید پراب، همان تشت و خنجر زواره بپرد، بدان روز بانان لشکر سپرد. سرش را به خنجر ببرید زار زمانی خروشید و برگشت کار. برید سر و تنش بردار کرد. دو پایش زبر سر نگون سار کرد. بران کشته از کین برفشاند خاک تنش را به خنجر بکردند چاک. جهانا چه خواهی ز پروردگان چه پروردگان داغ دل بردگان چو لشکر بیامد ز دشت نبرد تنان پر ز خون و سران پر ز گرد خبر شد ز ترکان به افراسیاب که بیدار بختن در آمد به خواب همان سرخی نام کشته شد چنان دولت تیز برگشته شد برید سرش را نگونسار کرد تنش را به خون غرقه بردار کرد همه شهر ایران جگر خستند به کین سیاوش کمر بستند نگون شد سر و تاج افراسیاب همی کند موی و همی ریخت آب همی گفت را دا سرا موبدا ردا نام دا را یلا بخردا دری غرقبان این رخت همچون ما دری غان برز و بالای شاه خروشان به سر بر پراگند خاک همه جامه ها کرد برخیش چاک چنین گفت با لشکر یاب، که ما را برآمد سر از خرد و خواب همه کینه را چشم روشن کنید نهالیز خفتان و جوشن کنید. چو برخواست آبای کوس از درش، به جنبید بر بار یه لشکرش. به نای روین و بربست کوس، همی آسمان بر زمین داد بوس. به گردن کشان خسرو آباز کرد، که این نام داران روز نبرد، چو برخی زد آوای از دروی، نجوید زمان مرد پرخاش جوی. همه رزم را دل پرستین کنید، به ایرانیان پاک نفرین کنید. خروش آمد و ناله کرنای، دم نای روین و هندی درای، زمین آمد از سم اسپان به جوش، به ابرن درآمد آمد فقان و خروش. چو برخواست از دشت گرد سپاه، کس آمد بر رستم از دیدگاه، که آمد سپاهی چو کوه گران، همه راز جویان کنداوران، ز تیغ دلیران هوا شد بنفش. درفتند با کابیانی درفش، بر آمد خروش سپاه از دروی، جهان شد پر از مردم جنگ جوی. خور و ماه گفتی به رنگ اندر است ستاره به چنگ نهنگ اندر است سپهدار ترکان بر آراست جنگ گرفتند گوپال و خنجر به چنگ بیامد سوی میمنه بارمان سپاهی ز ترکان دنان و دمان سوی میسره کهرم تیغ زن به قلبن در اون شاه با انجمن و از این روی رستم سپه برکشید هوا شد ز تیغ یلان ناپدید بیا راست بر میمنه گی و سواران بیدار با پیل و کوس چو گودرز کشواد بر میسره حجیر و گران مایگان یک سره به اون رستم زابلی زرهدار با خنجر کابلی تو گفتی نه شب بود پیدا نه روز نهان گشت خورشید گیتی فروز شد از سم اسپان زمین سنگ رنگ ز نیزه هوا و همچو پشت پلنگ تو گفتی هوا کوه آهن شده است سر کوه پر ترگ و جوشن شده است به ابرندر آمد سنان و درفش درفشیدن تیغ های بنفش. بی آمد ز قلب سپه پیل سم، دلش پرز خون کرده چهره دو جم. چنین گفت با شاه توران سپاه که ای پر هنر خسرو نیکا. گریدون که از من نداری دریغ، یکی باره و جوشن و گرز و تیغ، ابا رستم امروز جنگ آورم همه نام او زیر ننگ آورم به پیش تو آرم سر و رخش او همان خود و تیغ جهان بخش او از او شاد شد جان افراسیاب سر نیزه بگذاشت از آفتاب بدو گفت که این نام بردار شیر همانا که پیلت نیارد بزیر اگر پیلتن را به چنگ آوری زمان برا ساید از داوری به توران چو تو کس نباشد به جا به گنج و به تیغ و به تخت و کلاه به گردان سپه رندر آوری سرم سپارم تو را و دختر و کشورم از ایران و توران دو بهران توست همان گوهر و گنج و شهران توست چو بشنید پیران غمی گشت سخت بیامد بر شاه خورشید بخت بدو گفت که این مرد برناب و تیز همی برتن خیش دارد ستیز همی در گمان افتد از نام خیش نیندیشد از کار فرجام خیش کسی سوی دوزخ نپوید به پا وگر خیر سوی دم اجده ها. او با تهمتن نبرد آورد، سر خیش را زیر گرد آورد. شکسته شود دل گوان را به جنگ، بود این سخن نیز بر شاه ننگ. برادر تو دانی که کهتر بود، فزونتر بر او مهر مهتر بود. به پیران چنین گفت پس پیلسم، که از این پهلوان دل ندارد دوشم که گر من کنم جنگ جنگی نهنگ نیارم به وقت تو بر شاه ننگ به پیش تو با نام بر چار گرد چه کردم تو دیدی ز من دست برد همانا کنون زورم افزون تر است شکستن دل من نه اندر است. براید به دست من این کار کرد به گرد در اختر بد مگرد چو بشنید زو این سخن شهریار یکی اسب شایسته کارزار به دو داد با تیغ و برگستوان همان نیزه و در و خود گوان بیا راستان جنگ را پیلسم سم همی راند چون شیر با باد و دم به ایرانیان گفت رستم کجاست چه گوید که او روز جنگش دهاست چو بشنید گیب این سخن بردمید بزد دست و تیغ از میان برکشید به دو گفت رستم به یک ترک جنگ نسازد همانا که آیتش ننگ برابیختندان و جنگی به هم دمان گیو گودرز با پیلسم یکی نیزه زد گیب را که از نهیب برون آمدش هر دو پا از رکیب فرامرز چون دید یار آمدش همی یار جنگی به کار آمدش یکی تیغ بر نیزه پیلسم بزد نیزه از تیغ او شد قلم دگر بار زد بر سر ترگ اوی شکسته شدان تیغ پرخاش جوی همی گشت با آن دو یل پیل سم به میدان به شیر دو جم تهمتن ز قلب سپه بنگرید دو گرد دلیر و گران مایه دید براویخته با یکی شیر مرد به ابران آورده از باد گرد بدانست رستم که جز پیل سمز ترکان ندارد کسان زور و دم و دیگر که از نامور بخردان ز گفت ستار شمر موبدان ز اختر بد و نیک بشنوده بود جهان را چپ و راست پیموده بود که گر پیل سم از بد روزگار خرد یابد و پند آموزگار نبرده چونو در جهان سر به سر به ایران و توران نبندد کمر. همانا که او را زمان آمده است که ای در به چنگم دمان آمده است. به بفرمود که از جای خیش مگر ناورندندکی پای پیش. شوم برگرایم تن پیلسم ببینم که دارد پی و شاخ و دم. یکی نیزه ی بار کش برگرفت، بیفشارد ران، ترگ بر سر گرفت. گران شد رکیب و سبک شد انان، به چشمن در آورد رخشان سنان. غمی گشت و بر لب بر کف، همی تاخت از قلب تا پیش صف. چنین گفت که ای نام ور پیلسم، مرا خواستی تا بسوزی بدم؟ همی گفت و میتاخت بر سان گرد یکی کرد با او سخن در نبرد یکی نیزه زد بر کمرگاه اوی ززین زین برگرفتش به کردار گوی همی تاخت تا قلب توران سپاه بیانداختش خار در قلبگاه چنین گفت کین را به دیبای زرد بپوشید که از گرد شد لاش برد. اینان را بپیچید زنجایگاه جایگاه بیامد دمان تا به قلب سپاه ببارید پیران ز مجگان سرشک. تن پیل سم دور دید از پزشک. دل لشکر و شاه توران سپاه شکسته شد و تیره شد رزمگاه. خروش آمد از لشکر هر دو سوی ده و دار گردان پرخاش جوی. خروشیدن کوس بر پشت پیل زهر زه سو همی رفت تا چند میل زمین شد ز نقل سطوران سطوه همه کوه دریا شد و دشت کوه ز بس نعرب و ناله کرنای همی آسمان اندر آمد ز همی سنگ مرجان شد و خاک خون سراسر سر سروران سر شد نگون بکشتند چندان زهر و گروه که شد خاک دریاب و هامون چکو یکی باد برخاست از رزمگاه هوا را بپوشید گرد سپاه دو لشکر به هامون همی تاختند تا یک از دیگران باز نشناختند جهان چون شب تیره تاریک شد تو گفتی به شب روز نزدیک شد چنین گفت با لشکر افراسیاب که بیدار بختن در آمد به خواب اگر سستیارید یک تن به جنگ نماند مرا روزگار درنگ بر ایشان زهر سو کمین آورید به نیزه خورن در زمین آورید بیامد خود از قلب توران سپاه بر توس شد داغ دلکین خواه از ایران فراوان سپه را بکشت غمی شد دل توس و دمود پشت بر رستم آمد یکی چار جوی که امروز از این رزم شد رنگ و بوی همه رزم گه شد چو دریای خون درفش سپهدار ایران نگون بیامد ز قلب سپه پیلتن پس او فرامرز با انجمن سپردار بسیار در پیش بود که دلشان ز رستم بدندیش بود همه خیش و پیوند افراسیاب همه دل پر و سر پر شتاب تهمتن فراوان از ایشان بکشت فرامرز و توسن درآمد آمد بپشت چو افراسیابان درفش بنفش نگه کرد بر جایگاه درفش بدانست کان پیلتن رستم است سرافراز و از تخمه نیرم است برآشفت بر سان جنگی پلنگ بی ران پیش او شد به جنگ چو رستم درفش سیه را بدید به کردار شیر جیان بردمید به جوش آمدن نام بردار گرد، انان باری تیز تگ را سپرد. براویخت با سرکش افراسیاب، به پیگار خون رفت چون رود آب. یکی نیزه سالار توران سپاه، بزد بربر رستم کینه خواه. سنان اندر آمد به بند کمر، به ببر بیان بر نبود کارگر. تهمتن، به کین درآورد روی یکی نیزه زد بر سر اسب اوی تگاورز درد دردن در آمد به سر بیافتاد زو شاه پرخاشخر خر همی جست رستم کمرگاه او که از رزم کوته کند راه او نگه کرد هومان بدید از کران به گردن برآورد گرز گران بزد بر سر شانه پیلتن به لشکر خروش آمد از انجمن ز پس کرد رستم همان گه نگاه بجست از کفش نام بردار شا برا شفت گردفگن تاج بخش به دنبال هومان برانگیخت رخش به تازی چندی و چندی شتافت زمان بودش مانده او را نیافت سپهدار ترکان نشد زیر دست یکی بار تیز تگ برنشست. چو از جنگ رستم بپیچید روی، گریزان همی رفت پرخاش جوی، برا آمد زهر سودم کرنای، همی آسمان اندر آمد زجای، به ابر اندر آمد خروش سران، گراییدن گورز گران، جوان سر به سر نعره برداشتند، سنانها به ابران در افراشتند زمین سر به سر کشته و خسته بود و گر لاله بر زعفران رسته بود سپردند اسپان همی خون به نعل شده پای پیل از دل کشته لعل هزیمت گرفتند ترکان چوباد باد که رستم ز بازو همی داد داد سپرسنگ چون اجده دمان تهمتن همی شد پس بدگمان و از آن جایه پیلتن بازگشت. سپه یک سر از جنگ ناساز گشت. زر رستم بپرسید پرمای توس که چون یافت شیر از یکی گور کوس. به دو گفت رستم که گرز گران چو یاد دارد از یال جنگاوران، دل سنگ و سندان نماند درست، برای یال کوبنده باید نخوست. عمودی که کوبنده هومان بود، تو آهن مخانش که مومان بود. به لشگرگه خیش گشتند باز، سپه یک سر از خاسته بینیاز. همه دشت پر آهن و سیم و زر، سنان و ستام و کلاه و کمر، چو خورشید برزد سر از کوه سار، به گسترد یاقوت بر جوی بار، تهمتن همه خاست گرد کرد، ببخشید یک سر به مردان مرد. خروش آمد و ناله کرنای، تهمتن برانگیخت لشکر زجای، نهادند سرسوی افراسیاب، همه رخ زکین سیاوش پراب. پس آگاهی آمد به پرخاش جوی که رستم به توران در آورد روی. به پیران چنین گفت کیرانیان بدی را ببستند یک سر میان. کنون بوم و بر جمله ویران شود به کام دلیران ایران شود. کسی نزد رستم برد آگهی از این کودک شوم بیفرهی. همانگه برندش به ایران سپاه یکی ناسزا بر نهندش کلاخ نوندی برفگن همان در زمان بر شوم پیزاده بدگمان که با مادران هر دو تن را به هم بیارد بگوید سخن بیش و کم. نوندی بیامد به بردندشان. شدند آن دو بیچاره چون بیهوشان به نزدیک افراسیاب آمدند پر از درد و تیمار و تاب آمدند و از آن جایه شاه توران زمین بیاورد لشکر به دریای چین تهمتن نشست از بر تخت اوی به خاکندر آمد سر بخت اوی یکی داستانی به گفت از نخست که پرمایه آن کس که دشمن نجوست چو بدخواه پیش آیدت کشته به گراواره از پیش برگشته به از ایوان همه گنج او باز جوست بگفتند با او یکا یک درست غلامان و اسب و پرستندگان همان مایه بر خوب رخبندگان در گنج دینار و پرمایه تاج همان گوهر و دیبه و تخت آج یکا یک زهر سو چنگ آمدش بسی گوهر از گنج گنگ آمدش سپه سر به سر زان توانگر شدند هوا و تخت و افسر شدند یکی توس را داد زان تخت آج همان یاره و توق و منشور چاج را گفت هر کس که تا آورد و گر نام افراسیاب آورد همان گه سرش رازتن دور کن از او کرگسان را یکی سور کن کسی کو خرد جوید و ایمنی نیازد سوی کیش آهرمنی چو فرزند باید که داری به ناز ز رنجی من از خاست بینیاز تو درویش را رنج من ما هیچ همی داد و بر داد دادن بسیج که گیتی سپنج از و جاوید نیست فری برتر از فر جمشید نیست سپهر بلندش به پا آورید جهان را جزو کت خدا آورید یکی تاج پرگوهر شاهوار دوتا یاره و توق با گوشوار سپیجاب و سغدش به گودرز داد بسی پند و منشور آن مرز داد ستودش فراوان و کردافرین که چون تو کسی نیست زیران زمین بزرگی و فر و بلندی و داد همان بزم و رزم از تو داریم یاد تو را با هنر گوهر است و, و, و خرد روانت همی از تو رامش برد روا باشه در پند من بشنوی که آموزگار بزرگان توی سپیجاب تا آب گلزریون ز فرمان تو کس نیاید برون فریبرز کابوس را تاج زر فرستاد و دینار و تخت و کمر بدو گفت سالار و مهتر توی سیابوش رد را برادر توی میان را به کین برادر ببند ز فتراک مکشای بند کمند به چین و خوتن اندر آور سپاه به هر جای از دشمنان کینه خواه میاسای از کین افراسیاب ز تندور کن خرد و آرام و خواب به ماچین و چین آمد این آگهی که بنشست رستم به شهید. همه هدیه ها ساختند و نسار ز دینار و از گوهر شاه بار همتن به جان داد زنهارشان به دیدان روانهای بیدارشان و آن پس به نخچیر با یوز و باز برآمد بر این روزگاری دراز چنان بود که روزی زواره برفت به نخچیر گوران خرامید تفت. یکی ترک تا باشدش رهنمای به پیش اندرف گند و آمد به جای. یکی بیشه دیدن در آن پندشت که گفتی برو بر نشاکت گذشت. ز بس بوی و بس رنگ و آب روان همین نوشد از باد گفتی روان پس که ترک خیره زبان برگشاد به پیش زباره همی کرد یاد که نخشیرگاه سیاوش بودین بر این بود مهرش به توران زمین بدین جای یه شاد و خرم بودی جزی در همه جای باغم بودی زباره چو بشنید زو این سخن بر او تازه شد روزگار کهن چو گفتار آن ترکش آمد به گوش ز اسپن در افتاد و زور رفت هوش یکی باز بودش به چنگن درون رها کرد و مژگان شدش جوی خون رسیدند یاران لشکر به دوی غمی یافتندش پر از آب روی گرفتند نفرین بر آن رهنمای به زخمش بگندند هر یک زپار زواره یکی سخت سوگند خرد، فرو ریخت از دیدگان آب زرد، کسین پس نه نخچیر جویم نخواب، نه پردازم از کین افراسیاب. نمانم که رستم های دیج، همی کینه را کرد باید بسیج. همان نزد تهمتن رسید، خروشید چون روی او را بدید. به گفت که کی در به کین آمدیم و گر لب پر از آفرین آمدیم چو یزدان نیکی دهش زور داد از اختر تو را گردش هور داد چرا با این کشور آباد ماند یکی را بر این بوم و بر شاد ماند فراموش مکن کین آن شهریار که چون او نبیند دگر روزگار برانگیختان پیلتن راز جای تهمتن همان کرد کودید رای همان غارت و کشتن اندر گرفت همه بوم و بر دست بر سر گرفت ز توران زمین تا به سقلاب و روم نماندند یک مرز آباد بوم همی سر بریدند برناب و پیر زن و کودک خرد کردند سیر بر این گونه فرسنگ بیش از هزار برآمد ز کشور سراسر دمار هر آن کس که بود مهتری با گوهر همه پیش رفتند بر خاک سر که بیزار گشتیم زفراسیاب نخواهیم دیدار او را بخواب از آن خون که او ریخت بر بیگناه کسی را نبودند در آن روی راه کنون انجمن گر پراگنده ایم همه پیش تو چاکر و بنده ایم چو چیره شدی بیگنه خون مریز مکن جنگ گردون گردنده تیز ندانی ما کان گر کجاست به ابر است گر دردم دم اجده هاست چو بشنید گفتار آن انجمن به پیچید بینا دل پیلتن سوی مرز قچقار باشی براند، سران سپه را سراسر بخاند. شدند انجمن پیش او بخردان، بزرگان کاراز مود ردان، که کابوس بی دست و بی فر و پای، نشسته است بر تخت بی رهنمای. گرف راسیاب از رهی بی درنگ، یکی لشکر آورد به ایران به جنگ، بیابد بر آن پیر کابوس دست شود کام و آرام ما جمله پست یکا یک همه فام کین توختیم همه شهر آباد او سوختیم کجا سالیان اندر آمد به شش که نگذشت بر ما یکی روز خش کنون نزد آن پیر خسرو شویم چو رزم اندر آید همه نوشبیم شویم چو دل بر نهی بر سراغ کهن کند ناز و از تو بپوشد سخن تهمتن بران گشت هم داستان که فرخند موبت زدین داستان چنین گفت خورم دل رهنمای که خوبی گزین زین سپنجی سرای بنوش و بناز و بپوش و بخر تو را بهر این است زین ره گذر. سوی آز منگر که او دشمن است. دلش برده ی جان آهر من است. نگه کن که در خاک جفته تو کیست بر این خواسته چند خواهی گریست. تهمتن چو بشنید شرم آمدش به رفتن یکی رای گرم آمدش. نگه کرد زسبان به هر سو گله که بودند بر دشت ترکان یله غلام و پرستندگان ده هزار بیاورد شایسته شهریار همان نافه مشک و موی سمور ز در سپید و ز کیمال بور به رنگ و به بوی و به دیبا و زر شد راسته پشت پیران نر ز گستردنی ها و از بیش و کم ز پوشیدنی ها و گنج و درم ز گنج سلیح و ز تاج و تخت به ایران کشیدند و بربست رخت ز توران سوی زابلستان کشید به نزدیک فرخنده دستان کشید سوی پارس شد توس و گودرز و گیو سپاهی چنان نامبردار و نیو نهادند سر سوی شاه جهان همه نامداران فرخمهان و پس چو بشنید افراسیاب که بگذشت رستم بر آن روی آب شد از باختر سوی دریای گنگ دلی پر ز کینه سری پر جنگ همه بوم زیر و زبر کرده دید مهان کشته و کهتران برده دید نه اسب و نه گنج و نه تاج و نه تخت نه شاداب در باغ برگ درخت جهانی به آتش برافروخته همه ها کنده و سوخته زدیده به بارید خونابه شاه چنین گفت با محتران سپاه که هر کس که این را فراموش کند همی جان بیدار خاموش کند همه یک به یک دل پرسکین کنید، سپر بستر و تیغ بالین کنید، به ایران سپه رزم و کین آوریم، به نیزه خورن در زمین آوریم، به یک رزم اگر باد ایشان به جست، نباید چنین کردن اندیش پست، برا راست بر هر سوی تاختن، تا ندیدی هنگام پرداختن همی سوخت آباد بو رخت به ایرانیان بر شد کار سخت زباران هوا خشک شد هفت سال دگرگونه شد بخت و برگشت حال شد از رنج و سختی جهان پر نیاز برآمد برین روزگار دراز چنان دید گودرز یک شب به خواب که ابری برآمد ز ایران پراب بر آن ابر باران خجست سروش به گودرز گفتی که بکشای گوش چو خواهی که یابی ز تنگی رها و از این نام ور ترک نر ها به توران یکی نامداری نو است کجا نام آن شاه کیخسرو است ز پشت سیاوش یکی شهریار هنرمند و از گوهر نامدار از این تخمه از گوهر کیقباد ز مادر سوی تور دارد نژاد چو آید به ایران پی فرخش ز چرخان چه پرسد دهد پاسخش میان را ببندد به کین پدر کند کشور تور زیر و زبر به دریای قلزم به جوش آورد آب نخارد سر از کین افراسیاب همه ساله در جوشن کین بود شب و روز در جنگ برزین بود ز گردان ایران و گردن کشان نیابد جز از گی و زو کس نشان. چنین است فرمان گردان سپهر به دو دارد از داد گسترده مهر. چو از خواب گودرز بیدار شد، نیایش کنان پیش دادار شد. به مالید بر خاک ریش سپید، ز شاه جهاندار شد پر امید. چو خورشید پیدا شد از پشت زاغ، برآمد به کردار زرین چراغ، سپه بد نشست از بر تخت آج بیا راست ایوان به کرسی ساج. پرندیش مرگیو را پیش خواند و از آن خواب چندی سخنها براند. بدو گفت فرخ پی و روز تو هما نختر گیتی افروز تو تو تازادی از مادر بافرین پر از آفرین شد سراسر زمین به فرمان یزدان خجست سروش مرا روی به در خواب دوش نشسته برابری پر از باد و نم بشستی جهان را سراسر ز غم مرا دید و گفت این همه غم چراست جهانی پر از کین و بینم چراست از ای را که بی فر و برز است شاه ندارد همین راه شاهان نگاه چو کی خسرو باید ز توران زمین سوی دشمنان افکند رنج و کین نبیند کس او راز گردان نیو مگر نام ور پور گودرز گیو چنین کرد بخشش سپهر بلند که از تو گشاید غم و رنج بند همین نام جستی میان دو صف کنون نام جاویدت آمد به کف که تا در جهان مردم است و سخن چنین نام هرگز نگردد کهن زمین را همان با سپهر بلند به دست تو خواهد گشادن زبند به رنج است گنج و به نام است رنج همانا که نامت به هایت زگنج اگر جاودانه نمانی به جای همین نام به زین سپنجی سرای جهان را یکی شهریار آوری درخت وفا را به بار آوری بدو گفت گی وی پدر بنده ام بکوشم به رای تو تا زندم خریدارم این را گرایت به جای به فرخند نام و پی رهنمای به ایوان شد و ساز رفتن گرفت ز خواب پدر ماندن در شگفت چو خورشید رخشنده آمد پدید زمین شد به سان گل شنبلید بی آمد کمر بسته و دلیر یکی بار کش باد پایی به زیر به گودرز گفته ای جهان پهلوان دلیر و سرف راز و روشن روان کمندی و اسپی مرا یار بست نشاید کشیدن بدان مرز کس چو مردم برم خاستا رایدم ازان پس مگر کارزا آیدم مرا دشت و کوه هست یک چند جای مگر پیشم آید یکی رهنمای به پیروز وقت جهان پهلوان نیایم جز از شاد و روشن روان تو بیژن خورد را در کنار بپرور نگه دارش از روزگار ندانم که دیدار باشد جزین که داند چنین جز جهان آفرین تو پدرود باش و مرا یاد دار روان راز درد من دار چو شویز بحر پرستش رو خان به من بر جهان آفرین را بخوان مگر باشدم دادگر رهنمای به نزدیک آن نام بر کت خدای به فرمان بیا راست و آمد برون پدر دل پر از درد و رخ پر زخون خون پدر پیر سر بود و برنا و دلیر دهن جنگ را باز کرده چو شیر ندانست کو باز بیند پسر رفتن دلش بود زیر و زبر بسا رنج ها که از جهان دیدند ز بحر بزرگی پسندیدند سرانجام بستر جز از خاک نیست از او بهر زهر است و تریاک نیست چو دانی که ای در نمانی دراز به تارک چرا برنهی تاج آز همان آز را زیر خاک آوری سرش را سرم در مغا آوری تو را جهان شادمانی پس است کجا رنج تو بهر دیگر کس است تو رنجی و آسان دیگر کس خورد سوی گور و تابوت تو ننگرد بر نیز شادی سرایت همی سرش زیر گردن درایت همی ز روز گذر کردن اندیشه کن پرستیدن دادگر پیشه کن بترس از خدا و میازار کس ره رستگاری همین است و بس کنون ای خرد بیدار دل مشو در یمان پای در کش زگل تو را کردگار است پروردگار تو بنده و کرده کردگار چو گردن به اندیش زیرآوری ز هستی مکن پرسش و داوری نشاید خور و خواب و با او نشاست که خستو نباشد به یزدان که هست دلش کور باشد سرش بی خرد خردمندش از مردمان نشمرد ز هستی نشان است بر آب و خاک ز دانش منش را مکن در مغاک تبانا و دانا و دارنده اوست خرد را و جان را و نگارنده اوست جهان آفرید و, و مکان و زمان پی پشه خرد و پیل گران چو سالار ترکان به دل گفت من به بیشی برارم سر از انجمن چنان شاهزاده جوان را بکشت ندانست جز گنج و شمشیر پشت. هم از پشت او روشن کردگار درختی برآورد یازان به بار. که با او بگفتن که تو کس است که اندر جهان کردگار رو بس است. خداوند خورشید و کیوان و ما کزوی است پیروزی و دستگاه. خداوند هستی و هم راستی نخواهد ز تو کجی و کاستی جز از رای و فرمان او راه نیست خور و از این دانش آگاه نیست پسر را بفرمود گودرز پیر به توران شدن کار را ناگزیر به فرمان او گیو بست میان بیامد به کردار شیر جیان همی تاخت تا مرز توران رسید. هران کس که در را تنها بدید، زبان را به ترکی بیا راستی، زکی خسرو از وی نشان خواستی. چو گفتی ندارم ز شاه آگهی، تنش را ز جان زود کردی تهی. به خم کمندش بیا بیختی، سبک از برش خاک بربیختی. بدان تا نداند کسی راز او همان نشنود نام و آواز او یکی را همی برد با خیشتن و را رهنمون بود زن انجمن همی رفت بیدار با او به راه بر او راز نکشاد تا چند گاه به گفت روزی که اندر جهان سخن پرسم از تو یکی در نهان گریدون که یابم ز تو راستی بشوی به دانش دل از کاستی ببخشم تو را هر چه خواهی ز من ندارم دریغ از تو پرمای تن چنین داد پاسخ که دانش بس است ولی کن پراگنده با هر کس است اگر زان که پرسیم هستا گهی ز پاسخ زبان را نیابیتهی. بیتهی بدو گفت که ای خسرو اکنون کجاست به باید به من برگشادند راست چنین داد پاسخ که نشنیدم چنین نام هرگز نپرسیدم چو پاسخ چنین یافت از رهنمون بزد تیغ و انداختش سرنگون به توران همی رفت چون بیهوشان مگر یابد از شاه جایی نشان. چنین تا بر آمد بر این هفت سال. میان سوده از تیغ و بند دوال. خورش گور و پوشش هم از چرم گور. گیا خوردن باره و آب شور. همی گشت گرد بیابان و کوه به رنج و به سختی و دور از گروه. چنان بود که روزی پرندیشه بود. به پیشش یکی بار بر بیشه بود. بدان مرغ زارن در آمد و جم جهان خرم و مرد را دل به غم. زمین سبز و چشمه پر از آب دید. همی جای آرامش و خواب دید. فرود آمد و اسب را برگذاشت به خفت و همی بردلندیشه داشت همی گفت مانا که دیو پلید بر پهلوان بود که آن خواب دید زکی خسروی در نبینم نشان چه دارم همی خیشتن را کشان کنون گر به رزمند یاران من به بزمند در اون غمگساران من یکی نامجوی و یکی شاد روز مرا بخت بر گوز. همی برفشانم به خیر روان، خمیده پشتم چو خم کمان. همانا که خسرو ز مادر نزاد، و گرزاد دادش زمانه بباد. ز جستن مرا رنج و سختی است بر، انوشه کسی کو بمیرد به زهر. سرش پر ز غم گرد آن مرغزار همی گشت شهر را کنان خواستار یکی چشم ای دید تابان بانز دور یکی سر بالا دلارام پور یکی جام پرمی گرفته به چنگ به سر برزده دسته بوی و رنگ زبالای او فره ایزدی پدید آمد و رایت بخردی تو گفتی منوچهر بر تخت آج نشسته است بر سر ز پیروز تاج همی بوی مهر آمد از روی او همی زیب تاج آمد از موی او به دل گفت گی وین به جز شاه نیست چنین چهره جز در خورگاه نیست پیاده به دو تیز بنهاد روی چو تنگن درآمد آمد گو شاه جوی گره سوست شد بر در رنج او پدید آمد آن نام بر گنج او چو کی خسرو از چشمه او را بدید بخندید و شادان دلش بردمید به دل گفت کین گرد جز گیو نیست بدین مرز خود زین نشان نیو نیست مرا کرد خواهد همی خواستار به ایران برد تا کند شهریار چو آمد برش گیو بردش نماز بدو گفت که ای نام بر سرفراز برانم که پور سیاوش توی ز تخم کیانی و کی خسروی چنین داد پاسخ براو شهریار که تو گیو گودرزی ای نام دار بدو گفت گیوه ای سر راستان ز گودرز با تو که داستان ز کشواد و گیوت که داد آگهی که با خرمی بادی و فرهی بدو گفت که ای, خسروه ای شیر مرد مرا مادر این از پدر یاد کرد که از فر یزدان گشادی سخن به دانگه که اندرز شامد ببن همی گفت با نام ور مادرم کزی در چه آید ز بد بر سرم سرانجام کی خسرو باید پدید به جا آورد بندها را کلید به دانگه که گردد جهاندار نیو ز ایران بیاید سرفراز گیو مرو را سوی تخت ایران برد بر نامداران و شیران برد جهان را به مردی به پای آورد همان چین ما را به جای آورد بدو گفت گی وی سر, سر کشان زفر بزرگی چه داری نشان نشان سیاوش پدیدار بود چو بر گلستان نقطه قار بود تو بکشا یا بنمای بازو به من نشان تو پیداست بر انجمن به رهن خیش بنمود شاه نگه کرد گیب آن نشان سیاه که میراس بود از گه کیقباد درستی بدان بود کیان آن را نشاد چو گیب نشان دید بردش نماز همی ریخت آب و همی گفت راز گرفتش به بر شهریار زمین ز شادی برو بر گرفت آفرین از ایران بپرسید و از تخت و گاه ز گودرز و از رستم نیک خواه به دو گفت وی جهاندار کی سرافراز راز و بیدار و فرخنده پی جهاندار دارنده خوب و زشت مرا گر نمودی سراسر بهشت همان هفت کشور به شهی نهاد بزرگی و تاج مهی نبودی دل من بدین خورمی که روی تو دیدم به توران زمی که داند به گیتی که من زندم به خاکم و گر با تشف سپاس از جهاندار کین رنج سخت به شادی و خوبی سرآورد بخت برفتند زان بیش هر دو به راه بپرسید خسرو ز کابوس شاه و زان هفت سال غم و درد او ز گستردن و خواب و از خرد او همی گفت با شاه یک سر سخن که دادار گیتی چه گند بند همان خواب گودرز و رنج دراز خور و پوشش و درد و آرام و ناز ز کابوس کش سال بفگند فر ز درد پسر گشت بی پای و پر ز ایران پراگنده شد رنگ و بوی سراسر به ویرانی آورد روی دل خسرو از درد و رنجش بسوخت به کردار آتش رخش برفروخت. به دو گفت ککنون ز رنج دراز تو را بردهد بخت آرام و ناز. مرا چون پدر باش و با کس مگوی ببین تا زمانه چه آرد بروی. سپه نشست از بر اسب گیو پیاده همی رفت بر پیش نیوه. یکی تیغ هندی گرفته به چنگ، هران کس که پیش آمدی بیدرنگ، زدی گی به بیدار دل گردنش، به زیر گل و خاک کردی تنش. برفتند سوی سیابوش گرد، چو آمد دوتن را دل و هوش گرد، فرنگیس را نیز کردند یار، نهانی بران برنهادند کار، که هر سه به راه روی نهان از دلیران پرخاش جوی فرنگیس گفت در درنگ آوریم جهان بر دل تنگ آوریم از این آگهی یا بد افراسیاب نسازد به خرد و نیازد به خواب بیاید به کردار دیو سپید در از جار شیرین شود ناامید یکی راز ما زنده اندر جهان نبیند کسی آشکار و نهان. جهان پر ز بدخواه و پر دشمن است. همه مرز ما جای آخر من است. تو ای بافرین شاه فرزند من نگر تا نیوشی یکی پند من که گر آگهی یابد آن مرد شوم برانگیزد آتش ز آباد بوم. یکی مرغزار است زیدر دور، به یک سوز راه سواران تور همان جوی بار است و آب روان که از دیدنش تازه گردد روان تو برگیر زین و لگام سیاه برو سوی آن مرغزاران پگاه چو خورشید بر تیغ گنبد شود گه خواب و خرد سپه شود گله هرچه هستند در آن مرغزار به آبش خور آید سوی جویبار به بهزاد به مای زین و لگام چو او رام گردد تو بگذار گام چو آیی برش نیک به مای چهر بیا و بپسای رویش به مهر سیاوش چو گشت از جهان ناامید بر او تیره شد روی روز سپید چنین گفت شبرنگ بهزاد را که فرمان مورزین سپس باد را همی باش بر کوه و در مرغزار چو کی خسرو باید تو را خواستار و را بارگی باش و گیتی بکوب ز دشمن زمین را به نعلت بروب نشست از بر اسب سالار نیو پیاده همی رفت بر پیش گیو. بدان تند بالا نهادند روی چنان چون بود مردم چار جوی فسیله چو آمد به تنگی فراز بخوردند سیراب و گشتند باز نگه کرد بهزاد و کی را بدید یکی باد سرد از جگر برکشید بدیدان نشست سیاوش پلنگ رکیب دراز و جناق خدنگ. همی داشت در آب خور پاگ خیش از آنجا که بود دست ننهاد پیش. چو کی خسرو را به آرام یافت، بپویید و بازین سوی او شتافت. به بر چشم او دست و روی، بر و یال بپسود و بشخود موی، لگامش به دوداد و زین برنهاد، بسی از پدر کرد با درد یاد چو بنشست بر باره بفشارد ران برآمد زجا آن حیون گران به کردار باد هوا بردمید بپرید و از گیب شد ناپدید غمی شد دل گیب و خیره بماند بدان خیرگی نام یزدان بخواند همی گفت کاهر من چار جوی یکی بارگی گشت و بنمود روی کنون جان خسرو شد و رنج من همین رنج بود در جهان گنج من چو یک نیمه ببرید زان کو شاه گران کرد با زن انان سیاه همی بود تا پیش او رفت گیو چنین گفت بیدار دل شاه نیو که شاید که اندیشه پهلوان کنم آشکارا به روشن روان بدو گفت گی ای شه سرفراز سزد کاشکارا بود بر تو راز تو از ایزدی فر و برز کیان به مویندرایی ببینی میان بدو گفت زین اسب فرخ نژاد یکی بر دل اندیش آمد یاد چنین بود اندیشه پهلوان که اهریمن من آمد بر این جوان کنون رفت و رنج مرا باد کرد دل شاد من سخت ناشاد کرد ز در آمد جهان دیدگیو همی آفرین خواند بر شاه نیو که روز و شبان بر تو فرخنده باد سر بدسگالان تو کنده باد که با برز و اورندی و رای و فر تو را داد داور هنر با گهر زبالا به ایوان نهادند روی پرندیش مغز و روان راه جوی چون نزد فرنگیس رفتند باز سخن رفت چندیز راه دراز بدان تا نهانی بود کارشان نباشد کسی آگه از رازشان فرنگیس چون روی بهزاد دید شد از آب دیده رخش خشنا پدید دو رخ را به یال و برش برنهاد ز درد سیاوش بسی کرد یاد چو آب دو دیده پراگنده کرد سبک سر سوی گنج آگنده کرد. به ایوان یکی گنج بودش نهان نبود زان کسی آگه در جهان. یکی گنج آگنده دینار بود، زره بود و یاقوت بسیار بود، همان گنج گوپال و برگستوان، همان خنجر و تیغ و گرز گران، در گنج بکشاد پیش پسر، پر از خون رخ از درد خسته جگر چنین گفت با گیر کی برد رنج ببین تا ز گوهر چه خواهی ز گنج ز دینار و از گوهر شاهوار ز یاقوت و از تاج گوهر نگار ببوسید پیشش زمین پهلوان بدو گفت کی مهتر بانوان همه پاسبانیم و گنجان توست فدا کردن جان و رنجان توست زمین از تو گردد بهار بهشت سپهر از تو زاید همی خوب و زشت جهان پیش فرزند تو بنده باد سر بدسگالا نشف گنده باد چو افتاد برخاست چشم گیو گزین کرد در اسیابوش نیو ز گوهر که پرمایه تر یافتند ببردند چندان که برتافتند همان ترگ و پرمایه برگستوان سلیحی که بود از در پهلوان سر گنج را شاه کرد استوار در راه بیابان برا راست کار چو این کرده شد برنهادند زین بر آن باد پایان با آفرین فرنگیس ترگی به سر برنهاد برفتند هر سه به کردار باد سران سوگ ایران نهادند گرم نهانی چنان چون بود نرم نرم بشد شهر یک سر پر از گفتگوی که خسرو به ایران نهاده است روی نماند این سخن یک زمان در نهفت کس آمد به نزدیک پیران بگفت که آمد ز ایران سرف گیو به نزدیک بیدار دل شاه نیو سوی شهر ایران نهادند روی فرنگی و شاه و گب جنگ جوی چو جو بشنید پیران غمی گشت سخت بلرزید بر سان پرگ درن. ز گردان گزین کرد کلباد را چون نستی هن و گرد پولاد را بفرمود تا ترک سیصد سوار برفتند تازان بر آن کارزار سرگیو بر نیزه سازید گفت فرنگیس را خاک باید نهفت ببندید کی خسرو شوم را دختر پی او بر و بوم را سپاهی بر این گونه گرد و جوان گرفتند بیدار دو پهلوان فرنگیس با رنج دیده پسر به خواب اندر آورده بودند سر ز پیمودن راه و رنج شبان جهانجوی را گیر بود پاسبان دو تن خفته و گیو با رنج و خشم به راه سواران نهاد دو چشم. به برگست و باونندرون اسب گیو چنان چون بود ساز مردان نیب. زره در بر و بر سرش بود ترگ، دلر ارغنده و تن نهاده به مرگ. چو از دور گرد سپه را بدید، بزد دست و تیغ از میان برکشید، خروشی برآورد بر سان ابر که تاریک شد مغز و چشم حجبر میان سواران بیامد چو گرد ز پرخاش او خاک شد لاج برد زمانی به خنجر زمانی به گرز همی ریخت آهن ز آگ برز از آن زخم گوپال گیب دلیر سران را همین شد سر از جنگ سیر دل گیب خندان شد از زور خشم که چون چشمه بودیش در یا به چشم. از آن پس گرفتندشان در میان چنان لشکری همچو شیر جیان. ز نیزه نیستان شد آوردگاه، بپوشید دیدار خورشید و ما. غمی شد دل شیر در نیستان، ز خون نیستان کرد چون نیستان از ایشان بیفکند بسیار گیو، ستوه آمدند آن سواران زنیو به نستیهن گرد کلباد گفت که این کوه خاراس نگیال و صفت همه خسته و بسته گشتند باز به نزدیک پیران گردن فراز همه غار و هامون پر از کشته بود زخون خاک چون ارغوان گشته بود چون از دیگه که خسرو آمد دلیر پر از خون بر و چنگ بر سان شیر بدو گفت که ای شاه دل شاد دار خرد را ز اندیشه آزاد دار یکی لشکر آمد بر ما به جنگ چو کلباد و نستی تیز چنگ چنان بازگشتند آن کس که زیست که بر یال و برشان بباید گریست گذشته ز رستم به ایران سوار ندانم که با من کند کارزار. از او شاد شد خسرو پاکدین، ستودش فراوان و کردافرین، بخوردند چیزی کجا یافتند، سوی راه بیراه بشتافتند. چو ترکان به نزدیک پیران شدند، چنان خسته و زار و گریان شدند، برا افت پیران به کلباد گفت که چون این شگفتی نشاید نهفت چه کردید با گیو و خسرو کجاست سخن بر چه سان است برگوی راست بدو گفت کلباد کی پهلوان به پیش تو گر برگشایم زبان که گیو دلاور به گردان چه کرد دلت سیر گردد به دشت نبرد فراوان به لشکر مرا دیده ای، نبرد مرا هم پسندیده ای، همانا که گوبال بیش از هزار گرفتی ز دست منو نام دار. سرش ویژه گفتی که سندان شده است، و ساعدش پیل دندان شده است. من آورد رستم بسی دیدم، ز جنگاوران نیز بشنیدم، به زخمش ندیدم چنین پایدار نه در کوشش و پیچش کارزار همی هر زمان تیز و جوشان بودی به نویچ و پیلی خروشان بودی برا افت پیران بدو گفت بس که ننگست از این یاد کردن به کس نه از یک سوار است چندین سخن تو آهنگ آورد مردان مکن تو رفتی و نستیهن نامور سپاهی به کردار شیران نر کنون گیو را ساختی پیل مست میان یلان گشت نام تو پست چو زین یا و دفراس یا باگهی بی اندازدان تاج شاهنشهی که دو پهلوان دلیر و سوار چنین لشکری از در کارزار ز پیش سواری نمودید پشت بسی از دلیران ترکان بکشت گواژه بسی باشدت با فسوس نه مرد نبردی و گوپال و کوس سواران گزین کرد پیران هزار همه جنگ جو یا همه نامدار بدیشان چنین گفت پیران که زود انان تگاور بباید بسود شب و روز رفتن چو شیر جیان نباید گشادن به ره برمیان که گرگی و خسرو به ایران شوند زنانن در ایران چو شیران شوند نماند بر این بوم و بر خاک و آب و از این داغ دل گردد افراسیاب به گفتار او سر برافراختند شب و روز یک سر همی تاختند نجستند روز و شب و خواب و زین آگهی شد به افراسیاب چنین تا بیامد یکی جرف رود سپه شد پراگنده چون تار و پود بنش جرف و پهناش کوتاه بود به دوبر به رفتن و جاگاه بود نشسته فرنگیس بر پاسگاه به دیگر کران خفته بود گیب و شاه. فرنگیس زنجا گه بنگرید درفش سپهدار توران بدید. دوان شد بر گیب و آگاه کرد بران خفتگان خواب کوتاه کرد. بدو گفت که این مرد با رنج خیز که آمد تو را روزگار گریز. تو را گر بیابند بیجان کنند. دل ماز درد تو پیچان کنند. مرا با پسر دیده گردد پراب، برد بسته تا پیش افراسیاب، و آن پس ندانم چه آید گزند، نداند کسی راز چرخ بلند. بدو گفت گیوی وی مه بانوان، چرا رنج کردی به دینسان روان؟ تو با شاه برشو به بالای تند، ز پیران و لشکر مشو هیچ کند، جهاندار پیروز یار من است سر اخترن در کنار من است به گفت که ای رزم ساز کنون بر تو بر کار من شد دراز زدام بلا یافتم من رها تو چندین مشو در دم اجده به هامون مرا رفت باید کنون فشاندن به شمشیر برشید خون بدو گفت گیوی وی شه سرفراز جان را به نام تو آمد نیاز پدر پهلوان است و من پهلوان به شاهی نپیچیم جان و روان برادر مرا هست هفتاد و هشت جهان شد چون نام تو اندر گذشت بسی پهلوان است و شاهندکی چه باشد چو پیدا نباشد یکی اگر من شوم کشته دیگر بود سر تاجور باشد افسر بود اگر تو شوی دور از در تباه نبینم کسی از در تاج و شود رنج من هفت ساله به باد دگر آن که ننگ آورم بر نژاد تو بالا گزین و سپه را ببین مرا یار باشد جهان آفرین بپوشید در و بیامد چو شیر همان باری دست کش را به زیر از این سوی شه بود زان سو سپاه میانچی شده رود و بربسته راه چو رعد بهاران به گیو ز سالار لشکر همی جست نیو چو بشنید پیرانش دشنام داد بدو گفت که بدرگ بد رگ دیب زاد چو تنها بدین رزمگاه آمدی دلاور به پیش سپاه آمدی کنون خوردنت نوک جوپین بود برت را کفن چنگ شاهین بود اگر کوه آهن بود یک سوار چو مور اندر آید به گردش هزار شود خیر سر گرچه خورده است مور نمور است پوشیده مرد و سطور کنند این زره بر تنش چاک, چاک چاک چو مردار گردد کشندش به خاک یکی داستان زد هجبر دمان که چون بر گوزنی سراید زمان زمانه برو دم همی بشمرد بیاید دمان پیش من بگذرد زمان آوریدت کنون پیش من همان پیش این نام دارن جمن بدو گفت گی وی سپهدار شیر سزد گر به آب اندر دلیر ببینی که از این پرهنر یک سوار چه آید تو را بر سر ای نام دار هزارید و من نام ور یک دلیر سر سرکشان اندر آرم به زیر چو من گرزه سرگرا یاورم سران را و همه زیر پا یاورم چو بشنید پیران برآورد خشم درش گشت پر خون و پر آب چشم برانگیخت اسب و بیفشارد ران به گردن برآورد گرز گران چو کشتی ز دشتن در آمد به رود همی داد نیکی دهش را درود نکردی هیچ را شتاب بدان تا برآمد سپه بد ز آب ز بالا به پستی بپیچید به گیو گریزان همی شد ز سالار نیو چو از آب و از لشکرش دور کرد، به زین اندر گرز نبرد. گریزان از او پهلوان بلند، ز فتراک بکشاد پیچان کمند. هماورد با گیب نزدیک شد، جهان چون شب تیره تاریک شد. بپیچید گیب سرفراز یال، کمندن درفگند و کردش دوال، سر پهلوان در آمد به بند، ز زین برگرفتش به خم کمند، پیاده به پیشن درفگند خار، به بردش دمان تا لب رودبار، بی بر خاک و دستش ببست، سلیحش بپوشید و خود برنشست. درفشش گرفته به چنگندرون، شد تا لب آب گلزریون چو ترکان درفش سپهدار خیش بدیدند رفتند ناچار پیش خروش آمد و ناله کرنای دم نای روین و هندی درای جهان دیدگی و آمد به آب چو کشتی که از باد گیرد شتاب در آورد گرز گران را به کفت سپه ماند از کار او در شگفت سبک شد انان و گران شد رکیب سر سرکشان خیره گشت از نهیب به شمشیر و با نیزه سرگرای همی کشت از ایشان یل رهنمای از افگنده شد روی هامون چو کوه ز یک تن شدندان دلیران سطو قفای یلان سوی او شد همه چو شیر اندر آمد به پیش رمه چو لشکر حزیمت شد از پیش گیو چنان لشکری گشن و مردان نیو چنان خیر برگشت و بگذاشت آب که گفتی ندیده است لشکر به خواب دمان تا به نزدیک پیران رسید. همی خواست از تن سرش را برید. به خاری پیاده ببردش کشان، دمان و پر از درد چون بیهوشان. چنین گفت، چین بد دل و بیوفا گرفتار شد در دم اجده ها. سیاوش به گفتار او سر بداد، گرو باد شد، این شود نیز باد شاه پیران گرفت آفرین خروشان ببوسید روی زمین همی گفت که ای شاه دانش پژوه چو خورشید تابان میان گروه تو دانستی در و تیمار من ز بحر تو با شاه پیگار من سزد گر من از چنگ این اژدها به بخت و به فر تو یابم رها. به خسروان در نگه کرد گیو، بدان تا چه فرمان دهد شاه نیو. فرنگیس را دید، دید پراب، زبان پرز نفرین افراسیاب. به گیوان زمان گفت که سرفراز، کشیدی بسی رنج راه دراز، چنان دان که این پیر سر پهلوان خردمند و رادست و روشن روان پس از داور داد یر رهنمون بدان کو رهانید ما را خون ز مهر او پرده جان ماست و از این کرده خیش زنهار خواست به گفت گیوی سر بانوان انوش روان باش تا جا بدان یکی سخت سوگند خوردم به ماه به تاج و به تخت شه نیک خواه که گر دست یابم بر او روز کین کنم ارغوانی خونش زمین بدو گفت که ای خسرو شیرفش زبان را ز سوگند یزدان مکش کنونش به سوگند گستاخ کن به خنجر و گوش سوراخ کن چو از خنجرت خون چکد بر زمین هم از مهر یاد آیدت همزکین بشد گیب و گوشش به خنجر بسوفت ز سوگند برتر درشتی نگفت چنین گفت پیران از آن پس به شاه که کلباد شد بیگمان با سپا بفرمای کسبم دهد باز نیز چنان دان که بخشیده ای جان و چیز. بدو گفت گی ای دلیر سپاه چرا سست گشتی به آوردگاه. به سوگند یا بی مگر بار باز دو دستت ببندم به بند دراز که نک این بند تو هیچ کس گشاینده گلشهر شهر خواهیم بس کجا مهتر بانوان تو اوست؟ و او نیست پیدا تو را مغز و پوست بدان گشت هم داستان پهلوان به سوگند بخرید اسپ و روان که نکشا یدان بند را و کسب راه ز گلشهر سازد و یان دستگاه به دودا دست پد و دستش ببست از آن پس بفرمود تا برنشست چو از لشکر آگه شد افراسیاب بر او تیره شد تابش آفتاب به زد کوس و نای و سپه برنشاند ز ایوان به کردار آتش براند دو منزل یکی کرد و آمد دوان همیتاخت، بر سان تیر از کمان بیاورد لشکر بران رزمگاه که آورد کلباد بود با سپاه همه مرز لشکر پراگنده دید به هر جای بر مردم افگنده دید بپرسید که این پهلوان با سپاه که آمد ز ایران بدین رزمگاه نبرد آگهی کس ز جنگاوران که بگذشت زینسان سپاهی گران که برد آگهی نزد آن دیو زاد که کس را دل و مغز پیران مباد اگر خاک بودیش پروردگار ندیدید و چشم من این روزگار سپهرم به دو گفت کاسان بودی اگر دل زلشگر حراسان بودی یکی گیو گودرز بودست و بس سواریچ با او ندیدند کس ستوه آمد از چنگ یک تن سپاه همی رفت گی و فرانگیز و شاه سپهفت چو گفت سپه رم شنید سپاهی ز پیش اندر آمد پدید سپهدار پیران به پیش اندرون. سر و روی و یالش همه پرز خون گمان برد کو گیو را یافته است به پیروزی از پیش بشتافت است. چون از دیگتر شد نگه کرد شاه چنان خسته بود پهلوان سپاه. برالدید برزین به بسته چو سنگ دو دست از پس پشت با پال هنگ. به و زو ماندن در شگفت غمی گشت و اندیشان در گرفت. بدو گفت پیران که شیر جیان نه در رند گرگ و نه ببر بیان نباشد چنان در صف کارزار کجا گیو تنها بوده شهریار. من آن دیدم از گیو که از پیل و شیر نبیند جهان دید مرد دلیر. برانسان کجا بردمد روز جنگ، ز نفسش به دریا بسوزد نهنگ نخستن در آمد به گرز گران همی کوفت چون پتک آهنگران به اسب و به گرز و به پای و رکیب سوار از فرازند در آمد به شیب همانا که باران نبارد زمیغ فزون زن که بارید بر سرش تیغ چون در گلستان به زین بر بخوفت، تو گفتی که گشته است با کو جفت. سرانجام برگشت یک سر سپاه، به جز من نشد پیش او کی نخواه. گریزان ز من تاب داد کمند، بیفگند و آمد میانم به بند، پراگنده شد دانش و هوش من، به خاکندر آمد سر و دوش من، از اسپندر آمد دو دستم ببست برفگند بر زین و خود برنشست زمانی سر و پای من در کمند به دیگر زمان زیر سوگند و بند به جان و سر شاه و خورشید و ماه به دادار هرمزد و تخت و کلاه مرا داد زینگون سوگند سخت بخوردم چو دیدم که برگشت بخت که کس را نگویی که بکشایده است چنین رو دمان تا به جاگ نشست ندانم چه راز است نزد سپهر بخواهد بریدن زما پاک میر چو بشنید گفتار شفراسیاب به دیده ز خشمن درآورد آب یکی باند برزد ز پیشش براند بپیچید پیران و خاموش بماند از آن پس به مغزند اندر افگند باد به دشنام و سوگند لب برگشاد که گرگی و کی خسرو دیو زاد شوند دبر قرنده گرتیز باد فرود آورم شان ز ابر بلند بزد دست و از گرز بکشاد بند. میانشان ببرم به شمشیر تیز، به ماهی هم تا کند ریز ریز. چو کی خسرو ایران به همی، فرنگیس باری چه پوید همی. خود و سرکشان سوی جیهون کشید، همی دامن از خشم در خون کشید. به هومان بفرمود کندر شتاب انان را بکش تا لب رود آب که چون گی و خسرو ز جیهون گذشت غم و رنج ما باد گردد به دشت نشان آمد از گفته راستان که دانا بگفت از گه باستان که از تخمه تور و از کیخ و باد، یکی شاخی زد زهرد و نژاد که توران زمین را کند خارستان نماند بر این بوم و بر شارستان. رسیدند پس گیب و خسرو براب، همی بودشان برگذشتن شتاب. گرفتند پیگار با باشخاه که کشتی کدام است بر باشگاه. نوندی کجا باد بانش نکوست، به خوبی سزاوار بارکی خسرو بوست چنین گفت باگی پس باچ خواه که آب روان را چه چاکر چه شاه همیگر گذر باید از زاب رود فرستاد باید به کشتی درود بدو گفت گیوان چه خواهی بخواه گذرده که تنگندر آمد سپا بخواهم ز تو باج گفتندکی از این چهار چیزت بخواهم یکی زره خواهم از تو گر اسب سیاه پرستار و گر پور فرخنده ما بدو گفت گیوی گس است خرد سخنزان نشان گوی کندر خرد به هر باج گر شاه شهری بودی تو راز این جهان نیز بهری بودی چه باشی که شهر را کنی خواستار چنین باد پیمایی باد سار وگر مادر شاه خواهی همی به باج افسر ما خواهی همی سه دیگر چو شبرنگ بهزاد را که کوتاه دارد به تک باد را چهارم چو جستی به خیر زره که آن را ندانی گره تا گره نگردد چنین آهن از آب تر، نه آتش برو بربود کارگر، نه نیزه، نه شمشیر هندی، نه تیر، چنین باش خواهی بدین آب گیر، کنون آب ما را و کشتی تو را، بدین گون شاهی درشتی تو را. بدو گفت گی بر تو کی خسروی، نبینی از این آب جز نیکوی فریدون که بگذاشت در بند رود فرستاد تخت مهی را درود جهانی شد او را سراسر رهی که با روشنی بود و با فرهی فر چندی شیر شاه ایران توی سر نامداران و شیران توی به بد آب را کی بود بر تو راه که با فر و برزی و زیبای گاه. اگر من شوم غرقه گر ما گزندی نباید که گیرد سرد. ز مادر تو بودی مراد جهان که بیکار بود تخت شاهنشهان. مرا نیز مادر ز بحر تو زاد، از این کار بر دل مکن هیچ یاد. که من بی گمانم که افراسیاب بیاید دمان طالب رود آب مرا برکشد زنده بردار خار فرنگیس را با تو ای شهریار به آب افکند ماهیان خورند و گر زیر نعلن درون بسپرند به گفت که خسروی است و بس پناه هم به یزدان فریاد رس فرود آمد از باری راه جوی به مالید و بنهاد بر خاک روی همی گفت پشت و پناه هم توی نماینده رای و را هم توی درستی و پستی مرا فر توست روان و خرد سایه پر توست به آبندرون دل هم توی به خشکی همان رهنمایم هم توی به آب اندر خسرو سیاه چو کشتی همی راند تا باژگاه پس او فرنگیس و گیو دلیر نترسد ز جیهون و زان آب شیر بدان سو گذشتند هر سه درست جهانجوی جوی خسرو سر و تن بشست بدان نیستان در نیایش گرفت جهان آفرین را ستایش گرفت. چو از رود کردند هر سه گذر، نگهبان کشتی شداسی سی سر به یاران چنین گفت که اینت شگفت که از این برترندیش نتوان گرفت. بهاران و جیهون و آب روان، سه جوشنور و اسب و برگستوان، بدین جرد دریا چنین بگذرد، خردمندش از مردمان نشمرد. پشیمان شد از کار و گفتار خیش، دید از آن کار بازار خیش. بیا راست کشتی به چیزی که داشت، زباد هوا بادبان برگذاشت. به پوزش برفت از پس شهریار، چو آمد به نزدیکی رودبار، همه هدیه ها نزد شاه ها برید، کمان و کمند و کلاه آورید دو گفت گیوی سگ بیخرد تو گفتی که این آب مردم خورد چنین مای بر پرهنر شهریار همی از تو کشتی کند خواستار ندادی کنون هدیه تو مباد بود روز کین روزت هایت بباد چنان خار برگشت زور رودوان که جان را همی گفت پدرودمان چون چو آمد به نزدیکی بارشگاه همان گهز توران بیامد سپاه. چون نزدیک رود آمد افراسیاب ندیدیچ مردم نکشتی براب. یکی بانگ زد تند بر باش که چون یافت این دیو بر آب را. چنین داد پاسخ که ای شهریا پدر باژبان بود و من باژدار ندیدم نه هرگز شنیدم چنین که کردی کسی زاب جیهون زمین بهاران و این آب با موج تیز چو اندر نیست راه گریز چنان برگذشتند هر سه سوار تو گفتی هوا داشت چون بر کنار از آن پس بفرمود افراسیاب که بشتاب و کشتی برفگن به آب. به دو گفت هومان که ای شهریار برندیش و آتش مکن در کنار. تو با این سواران به ایران شوی همی دردم گاو شیدان شوی چو گودرز و چون رستم پیلتن، چو توس و چو گرگین و آن انجمن همانا که از گاه سیر آمدی که ای در به چنگال شیر آمدی از این روی تا چین و ماچین تو راست خور و ماه و کیوان و پروین تو راست تو توران نگهدار و تخت بلند ز ایران کنون نیست بیم گزند پر از خون دل از رود گشتند باز برآمد بر این روزگار دراز چو با گیو که خسرو آمد به زم جهان چند از او شاد و چندی دو جم نوندی به هر سو برافگند گیو یکی نام از شاه و از گیو نیو که آمد ز توران جهاندار شاد سر تخمه نام بر کیق فرستاده ای بختیار و سوار خردمند و بینا دل و دوستار گزین کرد از آن نامداران زم به گفتان چه بشنید از بیش و کم به دو گفت زیدر برو به بر نیو گودر کشوادگان بگویش که کی خسرو آمد به زم که بادی نجست از بر او دشم یکی نام نزدیک کابوس شاه فرستاده ای چوست بگرفت راه. هیونان کفگفگن بادپای بجستند بر سان آتش زجای. فرستاده ی گیب روشن روان نخستین بیامد بر پهلوان. پیامش همی گفت و نامه بداد جهان پهلوان نامه بر سر نهاد. ز بهر سیاوش به بارید آب همی کرد نفرین بر افراسیاب فرستاده شد نزد کابوس کی ز یال هیونان به پالود خی چو آمد به نزدیک کابوس شاه ز شادی خروش آمد از بارگاه خبر شد به گیتی که فرزند شاه جهانجوی کیخسرو خسرو با آمد ز راه سپه فرستاده فرستاد را پیش خواند بر آن نامه گیو گوهر فشاند جهانی به شادی بیاراستند و به هر جای رامشگران خواستند از آن پس ز کشور مهان جهان برفتند یک سر سوی اصفهان بیاراست، گودرز کاخ بلند همه دیوه خسروانی فگند یکی تخت به پیکر به زر به دو اندرون چند گونه گوهر یکی تاج با یارب و گوشوار یکی توق پر گوهر شاهوار به زر و به گوهر بیا راست گاه چنان چون بباید سزاوار شاه سراسر همه شهر آین ببست بیا راست میدان و جای نشست نهان سرفراز برخواستند، پذیر شدن را بیاراستند. برفتند هشتاد فرسنگ پیش، پذیر شدندش به آیین خیش. چو چشم سپه بد بر آمد به شاخ، همان گیو را دید با او به راه، چو آمد پدیدار با شاه گیو، پیاده آن سواران نیو، فرو ریخت از دیدگان آب زرد ز درد سیاوش بسی یاد کرد ستودش فراوان و کردافرین چنین گفت که ای شهریار زمین ز تو چشم بدخواه تو دور باد روان سیاوش پر از نور باد جهاندار یزدان گوای من است که دیدار تو رهنمای من است سیابوش را زنده گردیدمی بدین گونه از دل نخندیدمی بزرگان ایران همه پیش اوی یکا یک نهادند بر خاک روی و از آن جایه شاد گشتند باز فروزنده شد بخت گردن فراز ببوسی چشم و سر گیو گفت که بیرون کشیدی سپهر از نهفت گزارنده خواب و جنگی توی گه چار مرد درنگی توی سوی خانه پهلوان آمدند همه شاد و روشن روان آمدند بودند یک هفته با می به دست بیا راسته بزمگاه و, و نشست به هشتم سوی شهر کابوس شاه همه شاد دل برگرفتند راه چو کی خسرو آمد بر شهریار جهان گشت پربوی و رنگ و نگار برای این جهانی شد راسته در و بام و دیوار پرخاسته نشسته به هر جای رامشگران، گلاب و می و مشک با زعفران، همه یال اسپان پر از مشک و می درم با شکر ریخت زیر پی، چو کابوسکی روی خسرو بدید، سرشکش مژگان به رخ برچکید، فرود آمد از تخت و شد پیش اوی، دمالید بر چشم او چشم و روی جوان جهانجوی بردش نماز گرازان سوی تخت رفتند باز فراوان ز ترکان بپرسید شاه هم از تخت سالار توران سپاه چنین پاس و برد کان کم خرد به بد روی گیتی همی بسپرد مرا چند بپسود و چندی بگفت خرد با هنر کردم در نهفت بترسیدم از کار و کردار او تپیچیدم از رنج و تیمار او اگر ویژه ابری شود در بار کشنده ای پدر چون بود دوست دار نخاند مرا موبت از آب پاک که بپرستم او را پدر زیر خاک کنون گیو چندی به سختی ببو به توران مرا جست و رنج آزمود. اگر نیز رنجی نبودی جز این که با من بیامد ز توران زمین. سرفراز دو پهلوان با سپاه پس ما بیامد چو آتش برا. من آن دیدم از گیب که از پیل مست نبیند به هندوستان بود پرست. گمانی نبردم که هرگز نهنگ ز دریا برانسان براید به جنگ. از آن پس که پیران بیامد چو شیر، میان بسته و با باد پایی به زیر، به آب اندر آمد به سان نهنگ که گفتی زمین را بسوزد به جنگ. بی بر یال او بر کمند، سر پهلوان اندر آمد به بند. به خواهشگری رفتم ای شهریار نه بکندی سرش را زبار. بدان کوز درد پدر خسته بود، زبد گفتن ما زبان بسته بود. چنین تا رود جیهون به جنگ، نیاسود با گرزه گاورنگ سرنجام سرانجام بگذاشت جیهون به خشم، به آب و به کشتی نیفکند چشم. کسی را که چون او بود پهلوان، بود جابدان شاد و روشن روان. یکی کاخ کشواد بود در ستخر که آزادگان را بدو بود فخر. چو از تخت کابوس برخواستند، به ایوان نو رفتن آراستند. همی رفت گودرز با شهریار، چو آمد بدان گلشن زرنگار. بر او رنگ زرینش بنشاندند، بر بر وسی آفرین خواندند. ببستند گردان ایران کمر به جستوس نوزر که پیچید سر. که او بود با کوس و زرین کفش همو داشتی کابیانی درفش. از آن کار گودرز شد تیز مغز. برای او پیامی فرستاد نغز. پیامبر سرفرازگی و دلیر که چنگ گلان داشت و بازوی شیر. بدو گفت با توس نوزر بگوی که هنگام شادی بهانه مجوی. بزرگان و گردان ایران زمین همه شاه را خواندند آفرین چرا سر کشی تو به فرمان دیو نبینی همی فر گیهان خدیو اگر تو به پیچیز فرمان شاه مرا با تو کین خیزد و رزمگاه فرستاده است پیغام من به دستوری نام دار انجمن. ز پیش پدر گیو به مود پشت. دلش پر ز گفتارهای درشت. بیامد به توس سپه گفت بگفت که این رای را با تو دیو است جفت. چو بشنید پاسخ چنین داد توس که بر ما نخوب است کردن فسوس. به ایران پس از رستم پیلتن سرف راستر کس منم زنجمن. نبیری منو چهر دلیر که گیتی به تیغ اندر زیر همان شیر پرخاش جویم به جنگ بدرم دل پیل و چنگ پلنگ همی بی من آیین و را یاورید جهان را به نوکت خدا یاورید نباشم بدین کار هم داستان ز خسرو مزن پیش من داستان جهاندار که از تخم افراسیاب نشانیم بختن در آید بخواب نخواهیم شاه از نژاد پشنگ فصیل ننیکو با پلنگ تو این رنج ها را که بردی برست که خسرو جوان است و کنداور است کسی کو بابت شهریار زمین هنر باید و گوهر و فر و دین فری برز کابوس فرزند شاه سزاوار ترکس به تخت و کلا به هر سوز دشمن ندارد نژاد همش فر و برز است و هم نام و داد دو گیو برخواست از پیش او که خام آمدش دانش و کیش او بیامد به گودرز کشباد گفت که فر و خرد نیست با توس جفت. دو چشمش تو گویی نبیند همی، فری برز را برگزیند همی. براشفت گودرز و گفت از مهان همی توس چم بادن در جهان. نبیره پسر داشت هفتاد و هشت. بزد کوس زیوان به میدان گذشت. سواران جنگی ده و دو هزار برون رفت بر گستوان بر سوار وزان رو بیامد سپهدار توس ببستند بر کوه پیل کوس ببستند گردان ایران میان به پیش سپاه هختر کاویان چو گودرز را دید و چندان سپاه که او تیره شد روی خورشید و ماه یکی تخت بر کوه جند پیل ز پیروز تابان به کردار نیل جهانجوی کی خسرو به تاجور نشسته بر آن تخت و بسته کمر به گردندرش جند پیلان دویست تو گفتی به گیتی جزان جای نیست همی تافت زان تخت خسرو چو ماه ز یاقوت رخشنده بر سر کلاه غمی شد دل توس و اندیشه کرد که امروز اگر من بسازم نبرد، بسی کشته آید ز دو سپاه، ز ایران نبرخی زدین کی نگاه. نباشد جز از کام افراسیاب، سر بخت ترکان براید ز خواب. به دیشان رسد تخت شاهن شهی، سراید به ما روزگار مهی. خردمند مردی و جوینده راه فرستاد، نزدیک کابوس شاه که از ما یکی گر بر این دشت جنگ نهد بر کمان پر تیر خدنگ یکی کینه خیزد که افراسیاب هم امشب همی آن ببیند به خواب چو بشنید زین گونه گفتار شاه بفرمود تا باز گردد به راه بر تو و گودرز کشوادگان گزیده سرفراز آزادگان که بر درگه ها گند بی انجمن چنان چون به باید به نزدیک من بشد توس و گودرز نزدیک شاه زبان برگشادند بر پیشگاه به دو گفت شاه خردمند پیر منه زهر برنده بر, بر جام شیر بنه تیغ و بکشای زاهن میان نباید که از این سود دارد زیان. چنین گفت توس سپهبد به شاه که گر شاه سیراید از تخت و گاه به فرزند باید که ماند جهان بزرگی و دیهی و تخت مهان. چو فرزند باشد نبیره کلاه چرا برنهد برنشیند بگاه. بدو گفت گودرز کی کم خرد. کرا بخرد از مردمان نشمرد. دگیتی کسی چون سیاوش نبود چون او راد و آزاد و خاموش نبود کنون این جهانجوی فرزند اوست هموی گویی به چهر و به پوست گر از تور دارد ز در نژاد هم از تخم شاهی نپیچد زداد به توران و ایران چونو نیو کیست چنین خام گفتارت از بحر چیست دو چشمت نبیند همی چهر او چنان برز و بالا و با آن مهر او به جیهون گذر کرد و کشتی نجست به فر کیانی و رای درست به سان فریدون که رود گذشت و به کشتی نیامد فرود ز مردی و از فره ایزدی از او دور شد چشم و دست بدی تو نوزر نژادی نبیگانی پدر تیز بود و تو دیوانی سلیه منر با من استی کنون برو یالت آغشته گشتی به خون بدو گفت تو سی جهان دیده پیر سخن گوی لیکن همه دلپذیر اگر تیغ تو هست سندان شکاف سنانم به در دل کوه قاف اگر گرز تو هست با سنگ و تاب خدنگم بدوزد دل آفتاب و تو ز کشواد داری نژاد منم تو سنوزر مه و, و شاو زاد بدو گفت گودرز چندین مگوی که چندین نبینم تو را آبروی به کابوس گفته جهاندار شاه تو دل را مگردان ز آیین و راه دو فرزند پرمایه را پیش خان سزاوار گاهند و هر دو جوان ببین تا هر دو سزاوار کیست که با برز و با فره ایزدی به دو تاج بسپار و دل شاد دار چو فرزند بینی همین شهریار به دو گفت کابوس چین رای نیست که فرزند هر دو به دل بر یکیست یکی را چو من کرده باشم گزین دل دیگر از من شود پرزکین یکی کار سازم که هر دو ز من نگیرند کین اندرین انجمند دو فرزند ما را کنون بر دو خیل به باید شدن تا در اردبیل به مرزی که آنجا دژ بهمن است همه سال پرخاش آهرمن است به رنج است ظاهرمن آتش پرست نباشد بر آن مرز کس را نشست از ایشان یکی کان بگیرد به تیغ ندارم از او تخت شاهی دریغ چو بشنید گودرز و توس این سخن که افگند سالار هوشیار بن بر این هر دو گشتند هم داستان ندانست از این به کسی داستان بر این یک سخن دل بیاراستند ز پیش جهاندار برخواستند چو خورشید برزد سر از برج شیر سپهرن را آورد شب را به فریبرز با توس نوزر دمان به نزدیک شاه آمدند زمان چنین گفت با شاه هوشیار توس که من با سپه برم پیل و کوس. همان من کشم کابیانی درفش رخ لعل دشمن کنم چون بنفش کنونم چنین منز درگاه شاه بنه برنهم برنشانم سپاه پسندر فریبرز و, فری و کوس و درفش هوا کرده از سم اسپان بنفش چو فرزند را فر و برز کیان بباشد نبیره نبندد میان بدو گفت شاه هر تور را نیز پیش زمانه نگردد ز آیین خیش به رای خداوند خورشید و ماه توان ساخت پیروزی و دستگاه فریبرز را گرچنین است رای تو لشکر بیارای و من پای به شد توس با کابیانی درفش به پا اندرون کرده زرین کفش فریبرز کابوس در قلگاه به پیش اندرون توس و پیل و سپاه چون نزدیک بهمنده جندر رسید زمین همچو آتش همی بردمید. به شطوس با لشکری جنگ جوی به تندی سوی دژ نهادند روی، سر باری دژ بودند در هوا، ندیدند جنگ هوا کس روا سنان ز گرمی همی برفروخت، میان زره مرد جنگی بسوخت. جهان سر به سر گفتی از آتش است، هوا دام آهرمن سرکش است. سپه فریبورس را گفت مرد به چیزی چو آید به دشت نبرد به گرز گران و به تیغ و کمند بکوشد که آرد به چیزی گزند. به پیرامون دژ یکی راه نیست. ز آتش کسی را دلی شاه نیست. میان زیر جوشن بسوزد همی تن بارکش بر فروزد همی. بگشتند یک هفته گردن درش، به دیده ندیدند جای درش. به نومیدی از جنگ گشتند باز، نیامد بر از رنج راه دراز. چو آگاهی آمد به آزادگان، بر پیر گودرز کشبادگان، که توس و فریبرز گشتند باز، نیارست رفتن بر دش فراز، بیا راست پیلان و برخاست غو، بیا سپاه جهاندار نو. یکی تخت زرین زبرجد نگار، نهاد از بر پیل و بستند بار. به گردندرش با درفش بنفش به پا اندرون کرده زرین کفش، جهانجوی بر تخت زرین نشست. به سربرش تاجی و گرزی به دست. دو یارز یاقوت و توقی به زر. به زر اندرون نقش کرده گوهر. همی رفت لشکر گروه ها گروه که از سم اسپان زمین شد چکو. چون از که دش شد همی برنشست. بپوشید در میان را ببست. نویسنده ای خواست بر پشت زین یکی نامه فرمود با آفرین. ز انبر نوشتند بر پهلوی چنان چون بود نامه خسروی. که این نام از بنده کردگار جهانجوی که خسرو نامدار که از بند آهر من بد بجست، به یزدان زد از هر بدی پاک دست که اوی است جاوید برتر خدای خداوند نیکیده و رهنمای خداوند بهرام و کیوان و هور خداوند فر و خداوند زور مراداد داد و, و فرکیان تن پیل و چنگال شیرجیان جهانی سراسر به شاهی مراست در گاو تا برج ماهی مراست گر این دژ و بوم آهر من است جهان آفرین را به دل دشمن است به فر و به فرمان یزدان پاک سراسر به گرزن در آرم به خاک و گر جادوان راست را این دستگاه مرا خود به جادو نباید سپاه چو خم دوال کمند آورم سر جادوان را به بند آورم وگر خود خجست سروشان در است به فرمان یزدان یکی لشکر است همان من نه از دست آهر منم که از فر و برز است جان و تنم به فرمان یزدان کند این تهی که این است پیمان شاهنشهی یکی نیزه بگرفت خسرو به همان نامه را بر سر نیزه بست به سان درفشی برآورد راست به گیتی به جز فر یزدان نخواست بفرمود تا گیو با نیزه تفت به نزدیک آن برشده باره رفت بدو گفت که نامه پندمند به بر سوی دیوار حسن بلند بن نامه و نام یزدان بخوان بگردان انان تیز و لختی ممان بشد گیب نیزه گرفته به دست پر از آفرین جان یزدان پرست چون نامه به دیوار دژ برنهاد به نام جهانجوی خسرو نژاد زدادار نیکی دهش یاد کرد پسان چرمه تیز رو باد کرد. شدن نامی نامور ناپدید. خروش آمد و خاک دژ بردمید. همانگه به فرمان یزدان پاک از آن باره دژ برآمد تراک. تو گفتی که رعد است وقت بهار. خروش آمد از دشت و از کوه سار. جهان گشت چون روی زنگی سیاه چه از باره دژ چه گرد سپا تو گفتی برآمد یکی تیر ابر هوا شد به کردار کام حجبر برانگیخت کی خسرو اسب سیاه چنین گفت با پهلوان سپا که بر دژ یکی تیر باران کنید هوا را چو ابر بهاران کنید برآمد یکی میغ بارش تگرگ تگرگی که بردارد از ابر مرگ ز دیوان بسی شد به پیکان هلاک بسی زهر کفته فتاد به خاک از آن پس یکی روشنی بردمی. شدن تیرگی سر به سر ناپدید. جهان شد به کردار تابند ما به نام جهاندار پیروز شاه. برآمد یکی باد با آفرین هوا گشت خندان و روی زمین. درفتند دیوان به فرمان شاه در دژ پدید آمد از جایگاه. به دژدر شدن شاه آزادگان عبا پیر گو درز کشوادگان یکی شهر دیدن در آن دژ فراخ پر از باغ و میدان و ایوان و کاخ بدان جای کان روشنی بردمید سر باره دژ بشد ناپدید بفرمود خسرو بدان جایگاه یکی گنبدی تا به ابر سیاه درازی و پهنای او ده کمند به گردندرش تاغهای بلند. ز بیرون دو نیمی تگ تازی اسب برآورد و بنهاد آزر گش اسب. نشستند گردندرش موبدان، ستار شناسان و هم بخردان. در آن شارستان کرد چندان درنگ که آتش کده گشت بابوی و رنگ. چو یک سال بگذشت لشکر براند بنه برنهاد و سپه برنشاند چو آگاهی آمد به ایران ز شاه از آنی زدی فران دستگاه جهانی فرو ماندن در شگفت که کی خسروان فر بالا گرفت همه مهتران یک به یک با نسار برفتند شادان بر شهریار فریبرز پیش آمدش با گروه از ایران سپاهی به کردار کوه چو دیدش فرود آمد از تخت زر بوسید روی برادر پدر نشاندش بر تخت زر شهریار که بود از در یاره و گوشوار همان توس با کاویانی درفش همی رفت با کوس و زرین کفش بیاورد و پیش جهاندار برد زمین را ببوسید و او را سپرد به دو گفت چین کوس و زرین کفش به نیکختری کاویانی درفش زلشکر ببین تا سزاوار کیست یکی پهلوان از در کار کیست ز گفتارها پوزش آورد پیش بپیچید زن بیهود رای خیش. جهاندار پیروز دنباختش، بخندید و بر تخت دنشاختش. به دو گفت کین کابیانی درفش، همان پهلبانی و زرین کفش، نبینم سزای کسی در سپاه، ترازی بدین کار و این دستگاه. تو را پوزش اکنون نیاید بکار. نبیگان ای خاستی شهریار. چو پیروز برگشت شیر از نورد دل و دیده دشمنان تیره کرد. سوی پهلو پارس بنهاد روی، جوان بود و بیدار و دیهیم جوی. چو زو آگهی یافت کی، که آمد زره پور فرخنده پی، پذیره شدش با رخی ارغوان ز شادی دل پیر گشته جوان چو از دور خسرو نیا را بدید بخندید و شادان دلش بردمید پیاده شد و برد پیشش نماز به دیدار او بود نیا را نیاز بخندید و او را به بردر گرفت نیایش سزاوار او برگرفت و از آنجا سوی کاخ رفتند باز به تخت جهاندار دیهیم ساز چو کابوس بر تخت زرین نشست آن زمان دست خسرو به دست بیاورد و بنشاند بر جای خیش ز گنجور تاج کیان خواست پیش ببوسید و بنهاد بر سرش تاج به کرسی شد از نام بر تخت آج. ز گنجش زبرجد جد نسار آورید. بسی گوهر شاه و آور آورید. بسی آفرین بر سیاوش بخاند که خسرو به چهره جزو را نماند. ز پهلو برفتند آزادگان، سپحبت سران و گران مایگان، به شاهی برو آفرین خواندند. همه ذر و گوهر برفشاندند جهان را چنین است ساز و نهاد ز یک دست بستد به دیگر بداد به دردی از این رفتن اندر فریب زمانی فراز و زمانی نشیب اگر دل توان داشتن شادمان شادی چرا نگذرانی زمان؟ به خوشی به ناز و به خوبی ببخش مکن روز را بر دلخیش رخش. تو را داد و فرزند را هم دهد درختی که از بیخ تو برجهد. نبینی که گنجش پر از خواست است جهانی به خوبی، بیاراسته است کمی نیست در بخشش دادگر فزونی بخورده است اندوه مخر